فکر میکنم من وقتی اتاق آبی سهراب سپهری رو خوندم اون موقع احساس کردم که این دقیقاً اون ترجمه‌ایه که برای کوزی کورنر میشه استفاده کرد. به کورنر آرش تنهایی خوش اومدید. آرش طراح، نویسنده و فعال فرهنگی هنریه. اسمش رو پشت مجله مهمی مثل آنگاه شنیدیم. پیشگاه، سگاه و خیلی از پروژه هایی که داشته پروژه‌های تأثیرگذار فرهنگی بودن. کارهایی که دوست ندارم و انجام ندادم. امروز به کوزی کورنر اومد تا با هم در مورد فرایند خلاقه خودش صحبت کنیم. من میگم خلاقیت بر اساس استمرار، علاقه و پشتکار روی یک کاری به وجود میاد. در مورد نحوه نگاهش به خلاقیت گپ زدیم. میگم خلاقیت رو من میذارم اون ته، میگم برو کار میکن، مگو چیست کار، بعد خلاقیت خودش به وجود میاد. میگه خلاقیت چه تأثیری میتونه بر فرهنگ داشته باشه. بعضی وقتا هم یکی از حسرتام میگم اینه که من مثلا یه 2 سال زندان برم کلی کار اساسی انجام میدم. اینکه برای اینکه تأثیرگذاری خودش رو بیشتر کنه چه مدلی به پروژه هاش نگاه میکنه، چطوری برنامه‌ریزیشون میکنه، چطوری به قول خودش جا میندازشون. آرش یا هر آدمی باید انقدر خودش رو دوست داشته باشه که بخواد این فضا رو برای خودش بسازه. اگر فکر میکنید این موضوعات برای شما هم میتونه جذاب باشه، با من و آرش تنهایی همراه باشید. بیاییم راجع به اینو حرف بزنیم و مثل آدم زندگی کنیم. آرش چی کار کردی؟ آمارای ما نشون میده بیشتر از 60% کسایی که دارن کوزی کورنر رو میشنون یا میبینن به کامیونیتی ما ملحق نشدن. سوال من اینه که چرا؟ اگر دارید میبینید، میشنوید، استفاده میکنی، لطف کنید دکمه سابسکرایب هم بزنید، بخشی از خانواده بشید. مرسی. آرش میدونی کوزی کورنرت کجاست؟ چجوریه؟ چه مدلی خلاق‌ترین حالت ممکن خودت هستی؟ فکر میکنم من وقتی اتاق آبی سهراب سپهری رو خوندم اون موقع احساس کردم که این دقیقاً اون ترجمه‌ایه که برای کوزی کورنر میشه استفاده کرد. همیشه من میگفتم به آدما که تو مثلا یک میزی گوشه آشپزخونه‌ت، اگه خانه‌داری، مادری میخوای مثلا نویسنده باشی، یک گوشه میز مثلا ناهارخوریت یا یه اتاقی یا یه فضایی. خیلی روی این بحث اون موقعی هم که با بچه‌ها کار میکردیم با عمو خیاط مثلا بحث این بود که آدم‌ها یه اتاق آبی داشته باشن، یک جایی که توش مثلا اون آرامش ذهنی رو داشته باشن. برای من جای خاصی نداره که بگم یک جای خاص، یک جای فیزیکی یک جای فیزیکی خاص نداره. هر جایی که آدم‌ها مزاحم من نشن میتونه این اتفاق بیفته. یعنی اون زمانی که خونه پدر مادرم بودم یه اتاق به نوعی تقریبا رو خرپشته و زیر شیروانی داشتیم که اون اتاقی بود که من کار میکردم. بعد یه زمانی مثلا وقتی وارد کتابخونه کانون پرورشی شدم یه دونه میز و صندلی اونجا بود. بعد توی هنرستان دقیقاً مثلا یه خلوتی بود، یه فضایی بود. حتی وقتی سربازی رفتم تو سربازیم دقیقاً من مثلا خیلی کتاب میخوندم و طراحی میکردم. یعنی در هر جایی این فضا رو برای خودم ساختم. یعنی حتی توی مهمونی شلوغی که مثلا همه دارن میترکوننم یه وقتی هستش که مثلا با یه نفر دارم یه بحث جدی انجام میدم، بعد میگم خیلی این بحث جالبیه، من زنگ میزنم بهت یه روز قرار بذاریم به یه مقاله راجع به این بنویس. فرق نمیکنه مکانش، ولی یه جاییه که آدم‌ها مزاحمت نشن دیگه. این برام خیلی مهمه. چه ویژگی خاصی داره؟ چه اشتراکی همه این فضاها داشته؟ فضایی که تو بتونی تمرکز داشته باشی. تمرکز برات پس مهمه. آره، که بتونم تمرکز داشته باشم و عامل بیرونی تمرکز منو به هم نزنه. مثلا همسرم میدونه که من وقتی دارم کتاب میخونم اون موقع دارم کتاب میخونم. اینو مثلا با هم صحبت کردیم که مثلا این نقطه قرمز من، خط قرمز من موقعیه که کتاب میخونم. بعضی وقتا هم میگم دارم من یه چیزی مینویسم،
چون اون موقعی که تو خونه داری کار میکنی وقتی اصلا روی جلوی تلویزیون نشستی ولی داری یه کار جدی انجام میدی، مثلا توی اتاقت نیستی یا سر کار نیستی. این نقطه تمرکز خیلی برام مهمه. یادم میاد یه کتابی خوندم که نویسنده میگفتش که اون دانشمند 3 دستکش داشت. مثلا وقتی دستکش قرمز رو میپوشید یعنی هیچ کس باهاش حرف نمیزد. وقتی دستکش نارنجی رو میپوشید آدم‌ها باید میومدن و خیلی سریع حرفشون رو بهش میگفتن اگه کار واجبی داشت. و وقتی مثلا دستکش سفید دستش بود میتونستن آدم‌ها باهاش حرف بزنن و باهاش تعامل داشته باشن. یه همچین چیزی همیشه تو ذهنم هستش و فکر میکنم مثلا بچه‌ها تو دفترم مثلا اینو میدونن که وقتی دارم مثلا یه کاری رو انجام میدم شاید توی فضای عمومی و مشترک مثلا با آدما دارم یه کاری رو انجام میدم، چون هیچ وقتم مثلا اگه یادت باشه تو اومده بودی من هیچ وقت در اتاقم رو نمیبندم. همیشه در اتاقم باز بود که آدما بتونن مثلا این تعامله رو داشته باشن. ولی منم و دنیای خودم دیگه. وقتی تو دنیای خودمم یه وقتایی مثل آدمی که از خواب بیدار میشم، ولی فکر میکنم نقطه خاصی نداره. نقطه‌ایه که تو توش احساس راحتی داشته باشی و احساس بتونی تمرکز کنی دیگه. یعنی من همین الان رو این میز مثلا یه کاغذ A4 و یک مداد دستم باشه میتونم یه طراحی کنم، توی کافه میتونم این کار رو انجام بدم، کافی تمرکز رو بتونی داشته باشی، یا توی مهمونی هم یه گوشه‌ای برم مثلا یه جایی باشه یه فضایی اونجا بشینم مثلا یادداشت کنم. مثل اون دانشمند آداب خاصی هم برای اینکه این تمرکز رو به دست بیاری داری یا نه؟ چون خودم خیلی حریم دارم کسی وارد مثلا اون حریم مثلا نشه دیگه. این برام مهمه. و بعدم چون از بچگی خب خیلی خونه ما یه خونه مثلا 3 طبقه قدیمی دهه مثلا 20 و 30 تهران بود که من وقتی مثلا طبقه 3 بودم فقط موقع مثلا نهار و شام کاملا فضای جدا بود. آره می اومدم. حتی یه وقتایی مثلا مامانم صدا می کرد که مثلا بیا نهار بخور یا شام بخور، چیز ناراحت می شدم. یه دونه زنگ درست کرده بودم با یه نخ، آره که مثلا اون رو که مامان من میکشید مثلا یه زنگوله کوچولویی آره صدا میخوردش. الانم اینجوریه. الانم من وقتی خونه مادرم که یکی از آرومترین خونه های تهرانه وقتی هستم مامانم بهم تلفن میکنه مثلا یه مسیج میده میگه که نمیخوای بیای پایین یا مثلا ما میخوایم شام بخوریم. چون خیلی وقتا هنوز وقتی میرم خونه مادرم میرم تو همون اتاق خودم و اونجا خیلی آرامش بالایی داره. شاید به خاطر معماری دور بودن از مثلا خیابونها فضا یه سکوت بی‌نظیری داره. بعضی وقتا فکر میکنم میخوام نقاشی بکشم بهترین استدیویی که میتونم تو تهران مثلا داشته باشم همون طبقه 3 خونه مادرمه که مثلا برم اونجا کار کنم. چه تفاوتی اون اتاق با خونه خودت داره، با دفتر کارت داره که میگی اونجا آرومترینه؟ تو خونه خودمون خب گربه داریم، ما 3 گربه داریم و اینا هر وقت من نقاشی میکشم دوست دارن بیان روی قلم و رنگای من را برن. بعد مثلا باید در رو ببندم که این کارو بکنم که معمولا خب ما عادت نداریم خیلی در رو ببندیم روی گربه ها. بعد تو دفترم که اون موقعی که خب با آدما هستن تلفن زنگ میخوره حرف میزنیم در تعاملیم. یه کار دیگه ای که برای این میکنم بعضی وقتا اینه که یه وقتای 5-6 صبح میرم دفتر. یعنی 5-6 صبح میرم دفتر که دیگه آره وقتی نیاز به تمرکز خیلی بالا و جدی دارم یه وقتی هستش مثلا یه دونه مقاله میخوام بنویسم، یه چیزی میخوام ادیت کنم، یه کار که برام شده روزمره، یه کار روتین. برای اون خب چیز نیستش که هیچ کسی نباشه. ولی یه وقتی هستش واقعا یه چیزی مثلا میخوام یه سرمقاله بنویسم حتما باید تنها باشم. وقتی دنبال یه ایده درخشان برای یه کاری هستم نیاز به یه میزانی از یه خلوت رو دارم. میدونی چرا این سوالو پرسیدم؟ چون من شناختی که توی این 14-15 سالی که با هم آشنا هستیم پیدا کردم، آرش با فضاها، مکانها، آدمها
با هر چیزی که وجود داره، با این لیوانه، با اون کتابه، با اون آلبوم موسیقی، شروع میکنه یک رابطه شخصی خاص خودش رو ساختن که این برای من فوق‌العاده جذاب و جالبه. میخواستم ببینم که آیا مثلا اون اتاق خونه پدر و مادر چون تو فضای بچگیه مثلا تأثیر گذاشته، یک رابطه با اون فضای شکل گرفته که تو اونجا راحت تری، اونجا تمرکز بیشتر میتونی داشته باشی. من دنبال اینم که ببینم چه چیزهایی دیگه تأثیر داره برای تو، برای اینکه یک ارتباطی برقرار کنی با یک محصول، با یک فضا، با یک انسان توی اون فرایند خلاقت. معماری برای من خیلی مهمه. من یعنی تو هر خونه‌ای نمیتونم زندگی کنم، تو هر خونه‌ای نمیتونم کار کنم. حالا جدا از معماری یه چیز دیگه هم الان تو ذهن من اومد بالا، گل و گیاه هم برای تو خیلی مهمه. من حتما باید یک ویو داشته باشم، پنجره بزرگ داشته باشم، چشمانداز به فضای سبز داشته باشم. مثلا خونه جنوبی، خونه‌ای که نور از جنوب نداره، خیلی برام سخت و دلگیره. به نور خورشید حتی تاثیر میذاره. نور خورشید رو لازم دارم. الان یه چیزی که یادم افتاد اینه که یه زمانی هم که هنرستانی بودم میرفتم کتابخونه موزه هنرهای معاصر. خب اون کتابخونه‌ای که کامران دیبا ساخته با اون پنجره‌های بلند رو به اون باغ مجسمه ها، اون فضا خیلی فضای خوبی بود. خیلی مطالعه عمیقی اونجا داشتم. این آره خیلی برام مهمه. ولی یادم میاد یه بار یکی از دوستام اومد خونه من، یعنی ما خونه پدر و مادرم، گفت من میفهمم تو چرا هیچ مشکلی با پدر و مادرت نداری، برخلاف همه آدما که مثلا با پدر و مادرشون مثلا تو دوره نوجوانی فکر که علت چیه؟ میگفت این خونه و این فاصله ها، این قدر حریم ها باعث میشه که تو چالنجی نداشته باشی دیگه، چالشی نداشته باشی، چون خیلی فضا فاصله داشت. میگفت مایی که توی آپارتمان زندگی میکنیم مثلا ممکنه بابام بگه چرا بیکاری، چرا این کار داری میکنی، چرا داری تلویزیون نگاه میکنی، چرا درس نمیخونی، دم دست همدیگه. آره دم دست نبودن. فکر کنم کلید واژه‌اش اینه که تو یه جایی باشی که آره در دسترس و دم دست نباشی. اون موقع تو راحت میتونی این کار رو انجام بدی و یه کار واقعی رو انجام بدی. برای همین توی حوزه‌های مختلف داری کار خلاقه میکنی، یعنی هم طراحی میکنی، هم نقاشی میکنی، هم مینویسی. باورت میشه خودم فکر میکنم هیچ کار خلاقی نمیکنم؟ همیشه فکر میکنم من چیکار میکنی؟ درست رو انجام میدم. یعنی چی؟ تعریف کار درست یعنی چیه؟ پل رند یه دونه جمله‌ای داره میگه که کارت رو درست انجام بده، خلاقیت پیشکش. من خیلی به شاگردام اینو میگم یه کار رو درست انجام بدید. حالا تو ایران خلاقیت یه جورایی شبیه به قول آقای قباد شیوا شبیه شلنگ تخته مثلا زدن دیگه. من بعضی وقتا فکر میکنم نه، من یه کار ساده خیلی مثلا معمولی انجام میدم. اگه ساختمون میسازم یه ساختمون مثلا اکباتان دارم میسازم، مثل زاها حدید مثلا خرق عادت نمی کنم، یک کار متفاوت متمایز مثلا نمی کنم، یه کار خیلی ساده رو درست انجام میدم. خودم اینطوری فکر میکنم. حالا شاید از نظر آدما مثلا کار خلاقی باشه، ولی فکر میکنم نه، بر اساس اون چیزی که دیدم، تجربه های زیسته، چیزایی که خوندم، چیزایی که تو ذهنم اومده، براشون مثلا یک راه حل هایی پیدا کردم که شاید از نظر آدما راه حل های خلاقانه باشه. بریم سراغ آنگاه. مثلا همه میگفتن یه مجله با جلد سخت با این شکل یه کار خیلی خلاقه دیگه. بعد میگفتم نه، از نظر من اصلا این هیچ کار خلاقی نیستش. اون موقعی که تبلت اومد، فکر میکنم مثلا اولین سریای تبلت خود استیو جابز طراحی کرد. گفت من نه با بازار موبایل کار دارم، نه با بازار لپتاپ، میخوام یک بازار میانه ای درست کنم. منم گفتم منم دقیقاً همین کارو میخوام بکنم در آنگاه. نه با بازار مجله کار دارم، نه با بازار کتاب. یک بازار میانه ای رو بین این دوتا میخوام به وجود بیارم، مثل کتاب مجله، همچین چیزی.
اون موقع اصلا فکر نمی‌کردم مثلا یه کار خلاق دارم میکنم. میگفتم یه کاری رو که یک نفر مثلا در حوزه تکنولوژی کرده من دارم در حوزه فرهنگ انجام میدم. داشته کجا می اومده که من بیام توی مثلا حوزه نشر، مطبوعات، این دوتا رو بذارم این ور و اون ور میز و یه چیزی وسط میز بخوام خودم قرار بدم؟ یه نیازی باید می اومده دیگه. آره شاید یه نیاز درونیه، هیچ وقت بهش فکر نکردم که این نیازه. یه نیازش از اینه که خب من مثلا در چلچراغ بودم، خب. یه مدتی هم مثلا در تندیس بودم. نه اون مجله تخصصی علمی پژوهشیه خیلی مثلا خوشحالم میکرد، نه یک مجله‌ای که یک مجله پاپیولار مثلا جامعه پسنده که ارتباط عمومی میگیره. من دنبال یک چیزی بین اینها میگشتم. مثلا بعضی وقتا میگفتم چرا یه مجله‌ای نداریم که توش یه معمار بنویسه، توش یه نقاش بنویسه، توش یه آهنگساز بنویسه و مجله تخصصی مثلا نباشه. شروع شده بر تو مثلا دارم میگم، حالا نمیدونم مثلا آگاهی داری که ایده اولیه آنگاه کجا به ذهنت رسید؟ ایده اولیه آنگاه این بود که من یک دوستی داشتیم با هم درکه رو میرفتیم بالا. سال 85 به من گفت آرش فکر نمی کنی باید یه مجله بزنی؟ گفتم چرا؟ گفت کی این کار رو انجام میدی؟ گفتم 10 سال بعد. شوخی میکنی؟ بعد گفتش چرا 10 سال بعد؟ اون موقع مثالی که زدم گفتم که مثلا مجله نشان رو ببین، ساید مشکی این مجله رو داره در میاره، یک تجربه، یک اعتبار، یک دانشی داره که من الان ندارم. 10 سال دیگه فکر میکنم این دانش و تجربه رو داشته باشم و 10 سال واقعا دنبال اون دانشه بودم و دنبال اون اعتباره و اون کاره. یعنی دقیقاً پس برای همین هی شاخه به شاخه فعالیتاتو اضافه میکردی، فعالیت صنفی رو پیش بردی، آره. استودیوی خودتو رشد دادی، توی کارا با فعالین مثلا فرهنگی، با کتابا، با خیلی جاهای مختلف. خیلی هم ناخودآگاه بوده. خیلی وقتا مثلا یه جایی با هدف بوده، یه جایی با هدف رفتم توی مجله کار کردم که مثلا ساختار یک مجله رو یاد بگیرم، ولی خیلی وقتا این کارا رو فقط به شکل ناخودآگاه و شهودی انجام میدادم. ولی اون موقع گفتم 10 سال بعد من میخوام این کار رو انجام بدم. فکر کنم اون زمان 95 شروع کردم من آنگاهو دیگه. فکر کنم 85 که داری میگی 27 ساله هم بودی. 85 نه 25 ساله بودم. من متولد 60م. آره. بازم توی اون سن و سال چه ذهن بازی داشتی که داشتی اون شکلی نگاه میکردی که من پیش نیاز این که بخوام برم فلان کار رو انجام بدم شروع کنم اینه که این تجربیات زیسته رو به دست آورده باشن. آره یکی از مشکلاتی که مثلا من نسل جوان‌تر دارم علیرغم این که خیلی جاها حال میکنم باشون اینه که مثلا یه کاری رو میخوان بکنن، مثلا یه پیش تولید 2 ساله براش انجام نمیدن. مثلا تو 2 ماه فکر میکنن مثلا یه پادکست رو باید راه بندازن. راه انداختن یه پادکست یا یک مجله یا انتشارات مثلا پیش تولید 2 ماهه یا 6 ماهه لازم نداره. حالا تو صحبتت بپرم، تو خودت میدونی من کوزی کورنر رو حالا جدا از اون که یه عقبه 6-7 ساله و قبل اون 4-5 ساله فکری وجود داشته، از استارت اولیه‌مون که آبان 1401 بود 4-5 سال قبلش تو داشتی فکر می‌کردی. خب نه اونی که اصلا کاری به فکر کردن ندارم، یعنی ما از آبان سال قبل تا بهمنی که لانچ کردیم داشتیم کار اجرایی انجام میدادیم براش، یعنی یک عقبه فکری هیچی. آره. 1 سال و چند ماه ما داشتیم براش فعالیت میکردیم تا وارد بازیه بشیم. همینجاست که نتیجهشو میبینید. ما برای شماره اول آنگاه 18 ماه کار کردیم. خاطرم هست که چقدر جلسات بعد آخه یه استارتی هم که زدید و برای من اون زمان خیلی عجیب و بزرگ بود این بودش که ما توی جلسایی که حالا با هم داشتیم حتی زیر مجموعه ها رو هم تو اسم ها رو انتخاب کرده بودی از سالها قبل. آره. این مثلا استودیو گرافیکیتون که سگاه بود. آره سگاه بود. بعد
پخش چی بود اسم؟ پخشمون پیشگاه بود. اون کودک چی بود؟ کودک ناگهان بود. ناگهان بود. نوجوان. ولی همه چی. آره. ولی الان تو ذهنم نیست چون 5-6 سال گذشته. ولی یادمه یه لیستی آوردی شروع کردی گفتی خب این برند داره، این بخشمونه، تو این حوزه میخوایم با این اسم ورود کنیم. و من اینطوری بودم که آرش چیکار کردی؟ من وقتی توی اسنپ میشینم، توی گوشیم، اون وقتایی که دیگه نمیشه کتاب خوند و مطالعه کرد، همش دارم یادداشت مینویسم. یه دونه از این اپلیکیشن های مایند مپ دارم و شروع میکنم مثلا نوشتن چیزای مختلف. در این حد که من بگم ما مثلا موقعی که میخواستیم مثلا برای عروسیمونم مهمون دعوت کنیم، نشسته بودیم مثلا نزد آدم ها رو اینطوری مثلا با اولدوس تو مایند مپ نوشتیم که چون هم اکیپ فلان آره از دوستای مثلا اینجا از این فضا اینطوری همه چیزو اینطوری میکنیم. و من متخصص اونجایی هم که تو دفتر باشم، متخصص کاغذ سیاه کردنم. بعد یه اخلاقی هم که دارم یه ذره دوست داره محیط زیست نیست، از کاغذ سفید فقط استفاده میکنم. کاغذ مثلا بچه ها مثلا از کاغذی که یه طرف پرینت گرفته شده استفاده میکنم، میگم اینا رو خودتون استفاده کنید. من کاغذ سفید فقط میخوام برای اینکه بنویسم و خطی کنم. و یه عادت دیگه هم که داری من متوجه شدم، خیلی هم مستندسازی خوب انجام میدی. یعنی اینم نظر منو جلب کرده بود تو نشستایی که داشتی، چون میدیدم مثلا موضوع فلان میرفتی تو دفترت میگشتی یهویی پرونده در یه زونکن در میوردی بیزشی. خب بذار الان من میدونم. بعد جالب بود که ذهن مثلا آرش چجوری طبقه بندی شده که حتی میخواد مراجعه کنه بهش، میدونه فلان موضوعی که ممکنه مثلا 3 سال پیش بهش فکر کرده فلانجا گذاشته و میاره بهت نشون میده. من یه چیزی رو تو این پادکست برای اولین بار بگم، چون هیچ وقت جای دیگه شرایطش پیش نیومده بگم. من یه کتابی قراره 10 سال دیگه بنویسم راجع به شیر و خورشید. خب من مثلا 7-8 سال هر چی شیر و خورشید در ایران هست رو دارم جمع میکنم. یعنی از دوره صفوی، دوره مثلا افشار، دوره مثلا زند، قاجار، همه این نشانهای شیر و خورشید رو دارم مثلا داکیومنت میکنم. چون بعضیا به غلط فکر میکنن این شیر و خورشید مثلا نشانه دوره پهلویه، در صورتی که یک نشانه باستانیه دیگه، یک مثلا تاریخ چند هزار ساله پشتش وجود داره. و من فکر میکنم شاید به خاطر همین تصور غلط شاید الان به این کتاب مجوز ندن تو یک کتاب راجع به تاریخچه شیر و خورشید کار کنی. ولی کاری که من میکنم اینه که روی مثلا تمبرها، روی مهر تلگراف خونه ها، همه نشانه های تصویری این رو از جاهای مختلف پیدا میکنم. شاید مثلا 10 کتاب و 100 مقاله راجع به این مثلا جمع کردم که یک روزی که مثلا وقتش بشه در یه فراغتی من در مثلا 3 ماه اینو تموم کنم. یعنی یک پیش تولیده. چه کمکی داره بهت میکنه؟ یعنی مثلا تو رو عمیق‌تر میکنه روی هر موضوعی، توی هر فرایند خلاقی. به نظر من مثل چیز میمونه، مثالش مثل غذای ایرانی و غذای فرنگی میمونه که میگن مثلا ایرانی‌ها یک غذا رو ساعت‌ها وقت سپری میکنن که آماده کنن، ولی در زمان خیلی کوتاهی اون غذا رو میخورن. فرانسوی‌ها خیلی سریع غذا رو آماده میکنن و خیلی طولانی میخورن. آره این دقیقاً به نظر من یه جورایی به اون جا افتادنه، دم کشیدنه و عمیق‌تر شدن است دیگه. تو مدیریت ذهنت اینطوری سخت‌تر میشه؟ من خیلی ذهن پراکنده‌ای دارم. یعنی من یکی از سخت‌ترین کارها برام، من خیلی پرش ذهنی دارم. یعنی ممکنه در یک جایی به یه موضوعی دارم فکر میکنم، الان بگم مثلا با این بیبی یودا چی کار میشه کرد، مثلا شاید بشه مثلا چه میدونم یک کتابی راجبش کار کرد، میدونی بهش فکر میکنم و ذهن همینطوری مستندسازی دارم. اما سعی میکنم اینا رو هر کدوم رو بذارم در یه ظرف خودش. یعنی مثل خونه مادر بزرگ ها که مثلا هر کدوم از این ادویه ها یک ظرف و یه شیشه
جداگانه‌ای داشت که بعداً توی غذا از بعضیاش استفاده میشد. من عادت به جمع کردن و نگهداری کردن چیزا دارم. خیلی وقتا مثلا کتاب خونم و یا اسنادم و یه بخشیشو هدیه میدم و میبخشم چون جا ندارم. ولی هیچ کدوم از اون کتاب‌های مثلا شیر و خورشید یا هیچ کدوم از اون کتابایی که راجع به کیارستمی هست، آره هیچ وقت اون پرونده‌های ذهنیم رو دور نمیریزم، کنار نمیذارم. مثلا اون دوره که تئاتر میخوندم خب کلی مثلا کتاب از ادبیات یونان خوندیم، از نمایشنامه‌های غرب. مثلا همه نمایشنامه‌ها و کتابای اینطوری رو دادم به یکی از دوستام که کار مثلا نمایشنامه نویسی میکنه. گفتم من کلی شکسپیر دارم که هیچ وقت قرار نیست به دردم بخوره، دیگه قرار نیست رو اون موضوع کار کنم، ولی اون موضوعای بازم رو هم نگه میدارم هم فربه میکنم. مثل همون مثالی که تو یکی از همین پادکست ها زدی که خود آشپزی کردنه مثلا از یک سری متغیرهاست. من یه مجموعه‌ای از این طعم‌ها و متغیرها رو دارم. یعنی بعضی وقتا فکر میکنم مثلا یه کسی به من پرسید دوره احمدی نژاد مثلا تو چی کار کردی؟ خب دوره احمدی نژاد یه دفعه حجم سفارش‌های گرافیک فرهنگی که من داشتم کاملا دیگه مثلا نابود شد و به صفر، نه به صفر رسید دیگه. یعنی مثلا قبلش من کلی برنامه داشتم که کار بکنم، بعد یه دفعه این اومد و من گفتم خب الان در این وضعیت من چی کار کنم؟ رفتم کتابخونه مجلس و فقط شروع کردم به کتاب خوندن و مثلا آرشیو دیدن و هر دفعه میرفتم مثلا کلی پول اسکن مثلا مجله ها و کتاب هایی که بعداً قرار بود روش کار کنم و میدادم. یعنی اون موقع شروع کردم به داکیومنت کردن. یعنی هر وقت که آدما مثلا میگن الان دپرسیم نمیتونیم مثلا کار کنیم که حق میدم بهشون، من اون موقع شروع میکنم مثلا به کارهای فردی کردن خودم. خب اینو از کجا یاد گرفته بودی؟ چطوری تو شکل گرفته بود که خب آره نمیتونم برم کار اجرایی کنم ولی میتونم برم یه چیزی رو پربارتر کنم، فربه‌تر کنم؟ خب یه جایی باید به این ذهنیت برسی دیگه. فکر کنم برمیگرده باز به همون خونه دیگه. من هر وقت مثلا تنها بودم و مثلا کتاب میخوندم، این عادتی که من مثلا تنهایی هامو با مطالعه پر کنم با من بود. بعضی وقتا هم یکی از حسرتام میگم اینه که من مثلا یه 2 سال زندان برم کلی کار اساسی انجام میدم به خاطر احساس نیاز میکنی. آره هم تنها هم در دسترس نباشی و میتونم کلی کار کنم. و بعد اون موقع که ما بچه بودیم خب این حرفا رو میزدن دیگه، فلانی مثلا این کتابو در زندان ترجمه کرد یا نوشت یا همچین کاری. از این وقتا میگم مثلا خدا نکنه البته یه کتابی خوندم یکی از دوستای خوبم نوشته به اسم فرصت مطالعاتی اوین، بعد مثلا خاطراتشو نوشته و بعد همش میگفتم که این واقعا فرصت مطالعاتی خوبیه دیگه، که آخه میدونی بستگی داره به چه جوری نگاه کردن. مثلا این کتاب که به نظر من کتاب خیلی خلاقیه، اینطوری شروع میشه که وقتی میان این دوست ما رو دستگیر کنن میگه من فکر میکردم 20 سال بعد باید 50 یورو برای بازدید از زندان اوین بدم، شما منو مجانی دارید میبرید اوین؟ واقعا منو دارید میبرید اوین؟ میگه از همون موقع شروع کردم به شوخی کردن با این کسایی که اومده بودن منو مثلا دستگیر کنن. شمس تبریزی یه جمله‌ای داره که میگه ما زندان رو بر خود بوستان کنیم، که ما توی یکی از سرمقاله های آنگاه نوشتم. مسئله اینه که تویی که اونجا رو تبدیل به اون چیزی که دلت میخواد میکنی. خب و این به نظر من مثلا از اینه که تو در هر جایی در هر فرصتی یک دنبال بهانه نگردی، بگی من جا نداشتم، من امکانات نداشتم، من شرایطشو نداشتم. من خیلی اگزیستانسیالیستی به زندگی نگاه میکنم. فکر میکنم همه اینا رو خود آدم میتونه تغییر بده. خیلی شاید با من مخالف باشن و بگم نه ما هم خواستیم نشد، برخلاف اون جمله خانم گلستان، ولی من مثلا همه اون چیزایی که میخوام رو انجام میدم دیگه. آره یک شانسی داشتم که در مثلا یک خونه با یه طبقه متوسط
با مثلا من مثلا در یک خانواده‌ای به دنیا نیومدم که مثلا کارتون خواب باشن یا کودک کار باشم. خونه‌ای که مثلا میگم که خونه مثلا عجیب و غریبم نیست، مثلا یه خونه 140 متری در خیابون مثلا اسکندری، میدونی یه چیز خیلی مثلا اون زمان متوسط بود، هنوزم متوسطه دیگه. الان شاید مثلا تغییر کرده باشه با قیمت زمین‌های تهران، ولی یه خونه متوسط توی مدرسه متوسط توی هنرستان متوسط. من یادم مثلا اون موقعی که من هنرستان ثبت نام کردم رفتم یه هنرستان دولتی، چون مثلا هنرستان تجسمی که بعداً من اونجا درس میدادم فکر کنم 15,000 تومان، شاید خنده‌دار باشه الان، شهریش بود. این خیلی مثلا زیاد بود برای ما، 15,000 تومان شهریه. میدونی میخوام بگم همه اینا مثل اون بازی‌های اسباب بازیه که تو کنار ساحلی دیگه، تو شن بازی کردن با ماسه ها و شنای ساحل که دیگه خرجی برات نداره، تو میتونی این کار رو بکنی. نکته‌ای که داری میگی رو کاملا میتونم درک کنم و بفهمم. اینکه آره مدل نگاهت اصلا به زندگی، به بودن خودت، به هستی از جنسیه که همیشه تلاش کنی، هیچ وقت تسلیم نشی، نیستی. به این بخشش کاری ندارم. به این که چرا مثلا یه جوون 23-4 ساله که درسش رو توی دانشگاه تموم کرده و الان بعد از چند سال سابقه کار کردن رسیده به یه نقطه‌ای که دیگه اصلا سفارش طراحی کتاب براش نمیاد، کارهایی که داشته انجام میداده چند سال قبل رو نداره و به این فکر میکنه که خب الان فضای اینه که من برم شروع کنم در مورد فلان موضوعات تحقیق کنم. خب تو یه چیزی رو داشتی، یه دغدغه‌ای رو داشتی، یه سوالی رو تو وجود شخصی خودت داشتی که بعد نتیجهش این شده که بری بشینی کتابخونه مجلس شروع کنی با مستندسازی کردن و تحقیق کردن. چه چیزهایی داشته در تو یک خلایی رو شکل میداده که احساس نیاز به پر کردن اون تو رو به اون فعالیت وامی داشته؟ واقعا اگه بخوام دقیق بگم نمیدونم، اما بخوام مثلا کنجکاوی کنم، بگردیم با هم پیدا کنیم، زمان ما در نسل ما 2 چیز مقدس بود. یکی برای نمیدونم شاید برای آدم ها چیزای دیگه هم مقدس بوده، ولی توی خانواده مثل خانواده من در اون فضای مثلا دهه 60 2 چیز مقدس بود، یکی خانواده و یکی کار. درسته؟ این 2 تا برای من مثلا مقدس بودن و من فکر میکردم که یک آدم، مثلا پدر من یک مدلی بود که یه آدم بیکار براش خیلی مثلا ناخوشایند بود دیگه. میگفت 18 سالت شد باید تو کار کنی و روی پای خودت وایسی و دیگه مثلا چه میدونم وابسته به خانواده نباشی دیگه. حالا این از کجا اومده بود تو ذهنش؟ شاید از این اومده بود که خودش از 10 سالگی کار کرده بود، شاید هم مثلا از مجموعه دانش‌های مثلا زیسته خودش بود که تو باید این مدل رو داشته باشی. یعنی من دارم فکر میکنم فقط هم واسه پسرا نبوده، یعنی هر 2 تا خواهر من خیلی، خانواده من کلن آدمایی هن که خیلی همه توانمندن و کارین که من بعضی وقتا مثلا میگم که مثلا ناتوان ترینشون منم، آدم ها مثلا تعجب میکنن. شاید باز برای اولین بار مثلا اینو اینجا بگم، به خاطر اینکه فکر میکنم یه بار باید اینو بگم، هرچند شاید خواهرم دوست نداشته باشه اینو بگم. خواهر من MS داره، با ویلچر زندگی میکنه، ولی 3 برابر من انرژی و میل به زندگی داره و اونقدر برنامه داره، اونقدر هدف داره و اونقدر کار میکنه که من میگم هر کسی که مثلا منو خب به واسطه کارهای فرهنگی هنریم بیشتر میبینن، ولی اون مثلا به نظر من اسطوره مقاومت و فعالیته. مثلا واقعا شاید باید در یکی از پادکست‌های یکی از دوستانی که این کارو میکنن اون بیاد و بگه که من چجوری کجا اون انگیزه رو داره. 25-6 ساله با ویلچر میره سر کار و میاد و بعضی وقتایی به من میگه بازنشسته بشم یا نه، بعد میگه نه حوصله‌ام سر میره اگه بازنشسته بشم، و بعد خیلی وقتا هم آنالیزای درست و دقیق میده چون خودش مثلا اقتصاد و حسابداری خونده
میخوام بگم این یه چیزی بود که در خانواده ما هممون همین جوری بودیم. منم بچه آخر بودم دیگه. من نمیتونستم یه جا بشینم، نمیتونستم بیکار باشم، اما در جهت درستی این میله رو فکر میکنم هدایت کردم. آیا به کسی نگاه میکردی؟ یعنی دنبال میکردی یک شخص یا یک جریان یا یک تفکر رو که اون خروجیت میشد، یا از درون خودت قلقل میکرد؟ نه، در درون خودم که قطعا یه چیزایی بوده، ولی تو خونه ما همه فعال و اکتیو بودن. میدونی تو خونه ما هیچ کسی مثلا پرنسس نبود، همه فعال بودن و مثلا کار میکردن دیگه. همه یعنی مادرم به خودش مثلا یه کاراکتر ویژه‌ای داره، همه کار میکردیم. هیچ کسی یعنی انگار مثل اینکه یه کسی مثلا الان بخواد بینی و دهن منو بگیره ما رو خفه کنه. کار نکردن برامون مثل خفه شدن بود. یعنی ممکن تأثیر حضور پدر بوده باشه، چون این ذهنیت رو داشته که آدمی به فعالیتش زنده است. که آدمی به کاره. آره دقیقاً. آره این چیزو داشت. مثلا بعضی وقتا باز مثلا دیگه ذره شخصی تر میخوام بگم، مثلا اون موقعی که یه خواهر و یه برادر من دانشجو بودن، خب حقوق پدرم که تو ارتش کار میکرد کفاف زندگی رو نمیداد. بابام 6 بعد ارتش میرفت، 4 میرفت مسافر کشی میکرد. 4 تا 6 میگفت حوصله ترافیک و شلوغی رو ندارم، ولی 4 تا 6 خیابونا خلوته، اون موقع این کارو میکنم. الان چند تا آدم هستن که مثلا بگن که برای 4 تا 6 برای خانواده و بچه هاشون مثلا این فداکاری رو بکنن. چقدر جالبه. آره. یعنی مثلا حتی کوچکترین چیزی که رفتار روزمره پدر تو خانواده بوده، تو کودکی چنین تأثیر عمیقی روی تو و نگرشت به زندگی و دنیا داشته که داشتی اونطوری عمل میکردی و هنوزم میکنی. آره ولی خب خوشبختانه پدر من یک زحمت‌هایی کشید که من دیگه مجبور نباشم مثلا 4 تا 6 صبح مثلا مسافر کشی کنم. ولی فکر کنم 4 تا 6 میشینی کتاب میخونم. آره مثلا کار میکنم. زمانی که حجم کارام زیاده از صبح اضافه میکنم دیگه. هیچ وقت من بدقولی در هیچ کدوم از سفارش‌ها و کارهام نداشتم. به خاطر اینکه بالاخره میگم از یک زمانی رو میشه خلق کرد. یا آدم اضافه میکنی یا یه زمانی به خودت نیاز هست، خودت میتونی این کار رو انجام بدی. یه جمله‌ای هم داره میلتون گلیزر میگه art is a work. من خیلی به جمله های اینطوری علاقه دارم. هنر کاره. همین که تو کار میکنی خودش هنره. از دل کار کردن مثلا خب کار کردن منظورم مثلا طراحی و ایناست دیگه، هنر به وجود میاد دیگه. همین که تو جلوی یک بوم میشینی، روی یک میزی میشینی، یه شیت طراحی جلوت واز میکنی، یک مثلا فتوشاپ یا یک نرم افزاری رو واز میکنی و کار میکنی، از دل این بعد از یک زمانی هنر به وجود میاد دیگه. مثل یه نجاری که مثلا به قول قدیمی ها اوستا میشه، اگه یه کمی هم آره من میگم اولش تو اوستا میشی، بعد از اوستا شدنه میگی خب دیگه این میز با این 4 تا پایه برای من کافی نیست، بذار من یک چیزی به این اضافه کنم، یک چیزی رو خلق کنم. من میگم خلاقیت بر اساس استمرار، علاقه و پشتکار روی یک کاری به وجود میاد. مثلا چه میتونم اون روزی که مثلا این اوریگامی به وجود اومده که انقدر که نبوده، مثلا آدما نشستن با کاغذ تا کردن، هی به شکل‌های جدیدتری رسیدن دیگه، که فکر میکنم من بر اساس ریاضیات و احتمالات این خیلی شکل‌های بیشتری هم میتونه داشته باشه دیگه، چون محدودیتی نداره دیگه. تو میتونی کاغذها رو جور دیگه‌ای تا کنی و شکل بدی، ولی اگر تعهد به اون کاغذ و تا کردن داشته باشی. من مدلم میگم خلاقیت رو من میذارم اون ته،
میگم برو کار میکن، مگو چیست کار. بعد خلاقیت خودش به وجود میاد. وقتی از یه حدی سیراب‌تر بشی توی اون حوزه میری سمت اینکه حالا تازه به قول تو به خلقه برسی. آره دیگه. نه کار کردنه، نه کار درست کردنه. آره مثلا همون اون قهوه درست کردن دیگه. من اگه مثلا کارم این باشه که قهوه خوب درست کنم، فکر کنم بعد از مثلا 3-4 سال یک مثلا چه میدونم کسی باشم که یک طعم جدیدی رو ایجاد میکنه دیگه. من یه دوستی دارم سرآشپزه، میگفتش دیگه من مثلا منو درست میکنم برای رستوران ها در لندن، یک چیز جدیدی رو درست میکنم. در یه حدی به اینجا میرسن آدم ها دیگه در هر کدوم از اون کارها. آره دیگه. بعد از اون مرحله به اون نقطه میرسن. برای من جالبه که بدونم تو چجوری این پرونده های بازی که موازی با هم داری پیش میبری و مدیریت میکنی، چون داره هم انرژی روانی ازت میگیره، هم یک زمانی رو اشغال میکنه. آره. اینکه تو بیای الان مثلا همزمان داری روی شیر و خورشیده داری کار میکنی، روی پرونده مثلا کیارستمی داری کار میکنی، ممکنه روی 1000 تا پروژه از این جنس پادکست رو میخوام پیش ببرم، مثلا تو پیشگاه میخوام فلان کار رو انجام بدم، تو سگاه میتونم فلان کار رو انجام بدم. همه اینا رو موازی داری با هم پیش میبری. چجوری ذهنت رو مرتب میکنی؟ چجوری میتونی همزمان هم بهشون فکر کنی هم فکر نکنی؟ یه راه حل خیلی ساده داره، مینویسمشون. خب یعنی مینویسم، یه جایی میذارم، یه کلاسیک ترین حالت ممکن. آره. و وقتی یه چیزی رو مینویسم، یه وقتایی هم رو بورد مینویسم. یعنی اون کارهایی که مثلا در 1 سال آینده، ما دقیقاً این هفته‌ای که گذشت رفتیم دفتر، گفتیم که خب الان که کاری که نداریم، تو این هفته برنامه‌ریزی کل سال رو انجام دادیم دیگه، که در هر ماه مثلا فروردین، اردیبهشت، خرداد، مثلا در هر کدوم از این برج‌ها چه کاری رو، چه کتابی رو باید کار کنیم. یه سری چیزا هم خارج از اون چارچوب، مثلا به دوست و همکارم مثلا اونجا گفتم که مژده، مثلا این کتاب هیچ اولویتی ندارن، اینا رو تو سال جدید باید انجام بدیم. بعضی چیزا برام اولویت دارن که باید مثلا طبق اون اولویت زمانیشون انجام بشن. بعضی چیزا مثلا یه اولویت 1 ساله دارن. یعنی برنامه ریزی مکتوب کمکت میکنه که ذهنت منظم‌تر بشه. آره، می‌نویسم، به همه سررسیدامو دارم و همه این یادداشت‌ها رو دارم. یه چیز بامزه‌ای بگم، ما مثلا یه اکیپ داشتیم، بخوام بگم مثلا چی به اون کمک میکنه. من مثلا بعضی وقتا شاید بگم این الان که نگاه میکنم میبینم که آدم میشه اینطوری تحلیل کرد. من دوستانی انتخاب کردم که در پیشرفت و توسعه فردیم خیلی موثر بودن. یعنی انتخاب دوستای منم اینجوری بودن. یعنی ناخودآگاه شاید این کارو کردیم، یا شاید مثلا سرنوشت بوده. ما یه سررسید مثلا 10-15 سال پیش داشتیم که توش نوشته بودیم خیلی بیشتر. سررسید 22 سال پیشو من دارم، خب که با بچه‌ها نوشته بودیم سال بچه‌های دانشگاه؟ نه، بچه‌های دوستای قبل از دانشگاه، بچه‌های هنرستان و اکیپمون، که خب چون دختران بودن فقط بچه‌های هنرستان نبودن. نوشتیم که تو 30 سالگی می‌خوایم کجا باشیم و چی کار می‌خوایم بکنیم. اون موقع چند سالتون بوده؟ 20 سالتون بوده؟ 20 سالمون بوده. و همه اون دوستای من به اون چیزایی که میخوان رسیدن. یعنی مثلا یکی گفته من میخوام مجسمه ساز بشم، مجسمه ساز درجه 1. یکی گفته من میخوام دانشگاه تدریس کنم، تدریس رو دوست دارم، به دانشگاه رسیده. یکی گفته من میخوام تو که آگاهانه اونا رو انتخاب نمی‌کردی اون زمان، که من چون میدونم مثلا این آدمیه که 10 سال دیگه به خواستش میرسه. نه، هممون یه آدم 20 ساله‌ای بودیم، احتمالاً هم اگه کسی احتمالاً هم خندمون میگرفت به این حرفا. ولی انتخابه اینجوری بوده که هم مسیر و همراه بودیم دیگه. یه چیزی اولدوز همسرم به یه سری بچه‌های همین روبی کمپ داشت باهاشون حرف می‌زد. بچه‌های روبی کمپ هم کار کردی؟ یه جلسه یارو مهمونشون بودیم. آره، چقدر جالب. بعد اولدوز یه چیزی گفت که من خیلی ازش یاد گرفتم، چون گفتش که ما تو مدرسه بهمون یاد ندادن که برنده زندگی کنیم. همیشه قرار بوده که ما مثلا شاگرد اول کلاس باشیم. ولی من فکر میکنم ما ناخودآگاه
تو همون تمرین‌های هنرستان و دانشگاه و اینا مثلا یاد گرفتیم که میشه برنده بود. مرسی. میدونی این این اون چیزیه که ما یاد گرفتیم. ما با هم من یه نفری نمیتونستم مثلا 10 تا نمایشگاه بذارم، ولی 5-6 نفری 10 تا نمایشگاه گروهی گذاشتیم با همون بچه‌ها. آره با همون اکیپ. اسم گروهمون پاساژ بود. چرا پاساژ؟ به خاطر اینکه مثلا پاساژ چه تو موسیقی چه در مثلا هنرهای تجسمی به عنوان یه عنصر میانه و چه در بعضی خود به عنوان مثلا سرای و بازار، این برامون جالب بود. بعد اون موقع مثلا خیلی آدما فکر می‌کردن منظورمون بچه‌های پاساژ، مثلا پاساژ مهستان یا گلستان، بچه خفنه مثلا شهرکی بود. در صورتی که ذهنمون از پاساژ تنها چیزی که نبود این بود. فرهنگی بهش نگاه می‌کردیم. ولی چند تا نمایشگاه گذاشتیم که تکی نمیتونستیم بذاریم. خیلی جاها به هم دیگه کمک کردیم. یه چیز خنده‌دار و بامزه بگم، من در 23 سالگی یه تقویمی چاپ کردم که الان بگم باعث خنده میشه ولی خب واقعیت دیگه. مثلا من نوشتم با تصویرسازی هایی از مثلا اگون شیله، پابلو پیکاسو، مهدی فاتحی، فرزانه حسینی، فرشید پارسیکیا، آرش تنهایی و اشعاری از مثلا پابلو نرودا، پل البار به 4-5 تا از اسمای خودم. واقعا فکر میکردم یک تقویم رو چاپ کردم و مثلا 2000 تا تقویم چاپ کردم، طراحی خودمون بود. یه بار تقویم رو باید یه دونه‌شو بیارم برات. میتونی یعنی منم مرزی نبوده. آره بعد منم خب خیلی اعتماد به نفس بیشتر میدادم به بچه‌ها دیگه. بعد اونا میگفتن یعنی مثلا کار منو مثلا کنار کار اگونشیلو و ماتیس میخوای چاپ کنی؟ میگفتم آره و چاپ کردم دیگه. الان که نگاه میکنم شاید کار مثلا تینیجریه، مثلا بچه پررویی به نظر میاد، ولی واقعا محدودیت من خیلی جالبه قائل نبودم. من با رامین صدیقی صحبت میکردم، نشر هرمس. بله. رامینم دقیقا اینو گفت که تمام اتفاقاتی که من توی بزرگسالی شروع کردم تجربه کردن و باعث رشدم شد، باعث شکل گرفتنم شد، باعث دیده شدن و تشویق شدن و حالا موفقیت شد، این بود که با بچه‌هایی که باهاشون رشد کرده بودم، شناخت داشتیم از هم دیگه، با هم یک گذشته‌ای رو ساخته بودیم، کار رو شروع کردم. آره. و برای من هم جالب و عجیبه که تو هم داری از یک زاویه دیگه دقیقا همین صحبت رو میکنی. میگی که مثلا ما گروهی که بودیم ناخواسته از جنس هم بودیم، یک شباهت هایی رو داشتیم که هم دیگه رو جذب کردیم و کار کرد. و بعد هم که کار رو استارت زدید با هم شروع کردید. داریم میگی که مثلا نمایشگاه گروهی داشتیم برگزار میکردیم، تقویم خواستم مثلا تولید کنم، طراحی کنم، منتشر کنم، رفتم کارهای اونا رو جمع کردم و خیلی جالبه. و اینو یه بار یه خانومی از دوستانمون که مثلا MBA خونده یه کامنتی گذاشت خیلی جالب بود. ما یه عکس 3 نفره من و 2 تا از دوستان مثلا تو اینستاگرام گذاشته بودیم از جوانیمون. گفت اتفاقی نیست که هر 3 تای شما سردبیر یه مجله شدید. مثلا هر 3 تامون مثلا سردبیر یه مجله‌ای. میدونی؟ میگفت این اتفاقی نبوده، شما انتخاب کردید این مسیر رو که آره با هم برید، ولی اونجا مثلا خیلی جوونیم و مثلا اصلا تو این فازم نیستیم، اصلا به آینده اینطوری نگاه نمی‌کردی، فکر نمی‌کردی. آره خیلی جالبه. آره و دیگه فکر می‌کنی چه ویژگی خاصی بوده؟ کلا اینجوری حرف زدن خیلی سخته دیگه. آدم انگار از خودش داره تعریف میکنه و این ذره برای من سخته، نمیخوام بگم. الان که ما مستقیم رفتیم تو گفتگو، من اینا رو تونستم ازت بکشم بیرون. من به عنوان یه آدم کنجکاو، با یه آدمی که عاشق یادگیریه، تو میدونی ما بارها با هم گفتگوهای مختلف داشتیم تو موضوعات مختلف. من همیشه دنبال اینم که با گفتگو تجربه زیسته به دست بیارم. ولی دارم فکر میکنم، میفهمم کاملا اینو میفهمم، ولی دارم فکر میکنم که میدونی آخه یه چیز خیلی جالب و عجیبی هستش. ما مثلا یه بار رفتیم توی جلسه‌ای، طرف برگشت گفت مثلا اون آدم به شدت آدم درونگرا و خجالتی بود.
فکر میکنی کی؟ خانمت؟ نه نمیدونم هیچ ایده‌ای ندارم. دکتر شریعتی. خب یکی از دوستای صمیمی و قدیمیش برگشت گفتش که خیلی آدم درونگرا و خجالتی بود. حتی دامون به من گفتن مگه میشه مثلا دکتر علی شریعتی آدم درونگرا و خجالتی بود؟ گفتم من میتونم قبول کنم. گفت چرا؟ گفتم بخاطر اینکه من خیلی آدم درونگرا و خجالتی هستم. گفت مگه میشه تو هم مثلا؟ گفتم آره. گفتم این ضرورت اجتماعی ایجاب کرده که من نقش آدمای برونگرا رو مثلا بازی کنم و ایفا کنم، یا اون تو رو مجبور به انتخاب کرد؟ نه، یه جاهایی فکر میکنم مجبور شدم، به خاطر اینکه تو میگی مثلا یه جوونی مثلا الان سفارش طراحی نداره، برای اینکه کار طراحی بگیره نمیتونه که یک بازاریاب استخدام کنه، خودش باید بره این کار رو انجام بده. من توی اون دوره‌ای که دانشگاه قبول شدم دلم میخواست طراح جلد کتاب و پوستر باشم. هیچ کسی به من جوون اینا رو سفارش نمیداد. من برای خودم بازاریابی میکردم. خیلی ساده، مثلا یه دفترچه‌ای از نمونه کارام رو تازه اینقدر ابتدایی که میبردم به کتاب فروشی ها. نمیدونستی باید بری سمت ناشر. آره. رفتم به کتاب فروشی ها. خدا بیامرزه این آقای علی بیک رو توی کتاب فروشی مروارید گفت باید بری دفتر انتشارات با آقای حسنزاده مدیر انتشارات حرف بزنی، نمونه کاراتو ببر اونجا. گفتم شماره‌شو به من میدید؟ روی یه کارت ویزیت انتشاراتو داد، گفت برو اونجا کاراتو نشون بده. و من وقتی رفتم مثلا کارامو نشون دادم اونجا سفارش طرح جلد گرفتم. یعنی این کاری بود که فکر کنم برای من سخت ترم چندم بودی؟ کنم مثلا 2-3 دیگه. زیر 20 سال. نه من خب یه کاردانی گرافیک هم گرفته بودم. آره من یه کاردانی گرافیک هم داشتم قبل از دانشگاه تهران. 22-23 سالم بود. ولی بازم سن کمی بوده. ولی بعد تو اون دوران که که همه قول بودن. آره. در این حد که بخوام بگم الان بگم خودم خجالت میکشم که گفتم که دستمزد این کار چقدره؟ گفت ما با آقای مسقالی 55,000 تومان میدیم، به تو 35,000 تومان بدیم خوبه؟ گفتم آره خیلی زیاده وقتی به آقای مسقالی 55,000 تومان میدید. و من مثلا اولین طرح جلدامو اون موقع مثلا زدم در یه بازاری که خب خیلی آدم‌های مثلا خفنی توش، مثلا فرشید مسقالی طرح جلد قشنگ برای اینکه چی میگن و شبهه خالی بندی هم پیش نیاد، قشنگ یادمه کبریت خیس آقای صفواری شاعر رو همون موقع اتودش روی میز بود اونجا که آقای مسقالی مثلا طراحی کرده بود. من مثلا تجاوز قانونی کوبا آبر رو با مثلا شرلوک هولمز و محلول 5% و این اولین کتابام قشنگ یادمه. وقتی از عشق حرف میزنیم ریموند کارور رو مثلا طراحی کردم در اون دوره. میخوام بگم من آدمی نبودم که بتونم برم خودم رو ولی خودت معرفی رو هول میدادی که بری این کار انجام بدی. من آدمی بودم که وقتی یه همسایه‌مونو میدیدم تو کوچه وایساده میرفتم یک بلوک رو دور میزدم از اونور میرفتم سلام نکنم. به خاطر سلام نکردن مثلا 1 کیلومتر 2 کیلومتر میرفتم از یه مسیر دیگه میومدم که سلام نکنم، چون خجالت میکشیدم سلام علیک کنم با آدم ها در اون دوره. ولی این ضرورتی که من میخوام این کار رو بکنم باعث شد من این مسیر رو برم و اون کاره رو انجام بدم. نمیدونم چی شد اینو گفتم. خب سوال من اول از همه این بود که چه ویژگی‌های دیگه‌ای غیر از اون چیزی که در اون چیزهایی که در موردش گپ زدیم وجود داشته که این مسیر رو ادامه دادی و پیش رفتی، که اینم باز یه نکته جالبیه. یه قسمتش قسمت همین مارکتینگ دیگه. من آدم مثلا این کار نبودم. نه الان داری میگی که مارکتینگ اصلا. آره بذار این مدلی بهم بیانش کنم، شایدم اشتباه میکنم و تصحیح هم کن اگر اشتباه کردم. من فکر میکنم اگر چیزی هم دیدی به عنوان محدودیت، به عنوان بنبست، به عنوان ترمز، نگفتی خب دیگه شرایط اینه من رهاش کنم کار نکنم،
خودت میرفتی دست میگرفتی، بهت میگفتم مثلا باید بری این کار رو این مدلی انجام بدی و بری سراغ فلانی، اون طرف در دسترس نبوده، خودت پا میشدی میرفتی انجام میدادی. آره. این که انقدر حیاتی بشه یک موضوع برای تو انجام شدنش که حاضر باشی با اینکه درونگرا هستی، با اینکه خجالتی هستی، بری تو دل این ترسه، نگرانیه، خودت رو هل بدی از اون منطقه امن، پا بیرون بذاری. این رو چطوری به دست آورده بودی؟ آیا از بچگی اون آدم شجاعی بودی که هر کاری که شخصی دلت میخواسته رو میرفتی انجام میدادی؟ آره تو بچگی که همچین کاراکتری بودم، ولی الان فکر کردم رول مدلم خیلی نقش داره توی اینجاها. من مثلا میدم آقای ممیز خیلی طرح جلد کتاب داره، تو اکثر جلد کتاب‌ها با کارهای مرتضی ممیز بود در اون دوره و خیلی پوستر داره. گفتم منم باید این کارا رو بکنم. میدونی چقدر عجیب، به خاطر اینکه ما اولین پروژه‌ای که با هم انجام دادیم سال 87 ما سر گنجینه بیمکان، اولین هفته طراحان گرافیک، آشنایی ما از اونجا بود، به خاطر اینکه توی اون فرایند کیوریشن یکی از اشخاصی که پوسترها رو انتخاب کرد شخص شما بودی، آریا بود. این که داری میگی بر من جالبه. من علاقه به تاریخ گرافیک جزو علاقه های اصلیم بوده، چون مثلا دوست داشتم بدونم قبلی‌ها چه راه حلی برای این موضوع داشتن و بعد دوست داشتم اون مسیرها رو برم. یعنی باورت میشه چند شب پیش با یکی از دوستام میگفتم من خیلی دوست دارم پوستر سینمایی بزنم، با اینکه خب الان کار خیلی مهمتری هم تو زندگیم کردم، ولی به خاطر این بود که مثلا آقای ممیز پوسترای مثلا خیلی مهم میره تو سینمای ایران زده بود. گفتم اگه این تهیه کننده های مستقل و آدمایی که مثلا هستن مثلا دنبال یه طراح گرافیک خوب میگردن، مثلا که این کارو بلد باشه، من دوست دارم این کار رو انجام بدم که از این مثلا سلیقه مبتذل و رایج مثلا پوسترهای فیلم فاصله بگیریم. احساس میکنم اونو تیک نزدم. میدونی چی میگم؟ یعنی فکر میکردم خیلی از این کارها رو باید منم انجام بدم. و یه جایی هم همیشه ما یه دوراهی بزرگی هم تو زندگی داریم دیگه، که از چی پول در بیارم، علاقه و دغدغه‌ام چی باشه. خب من در مورد آقای ممیز، آقای کیارستمی همیشه میگفتم اینها از اون کاری که دوست دارن پول در میارن، انجام دادن کاری که دوست دارن، و من کارهایی که دوست ندارم و انجام ندادم. تو تمام این کارهایی که توی این 20 و چند سال داری انجام میدی همگی رو یه علاقه بهش داشتی؟ اولویت اولم دوست داشتن بوده. میتونم بگم 95% رو بر اساس دوست داشتن انجام دادم. شاید 5% کارایی هم کردم که اولویت مالی برام داشتن، ولی مثلا 95 اونم اگر از این جنس بوده باز دوباره فکر میکنم کار درست انجام دادن. آره مثلا کاتالوگ یه شرکتی رو مثلا چه میدونم یه شرکت در و پنجره سازی رو مثلا طراحی کردم که گفتم این رو باید انجام بدم، یه کار خوب در حوزه مثلا صنعت ساختمانم مثلا من باید انجام بدم که با پول این مثلا این کتاب رو بتونم چاپ کنم. ولی همیشه فکر کردم این دوتا باید کنار هم باشه. نمیشه مثلا تو مثلا دارم میگم که خالتور بزنی بعد بخوای کاست مثلا فلان بدی، نمیشه این دوتا رو مثلا. آره دیگه، آره اینو باید تو با تکلیف خودت با خودت مشخص باشه. علتش هم اینه که فکر میکردم که کیفیت کار آدمو میاره پایین. انجام دادن کار مبتذل و کار سطحی کیفیت دید و کار آدم رو میاره پایین. آدم نمیتونه بگه من مثلا یک دیزاینی رو میکنم، مثلا یک کار بازاری رو انجام میدم، از این خیلی پول در بیارم بعد یک کار خوب انجام میدم. نظر من شدنی نیست. یه ذره زوم آوت کنی، بریم عقب. آره. کلانتر نگاه کن به این 20 و چند سال اخیری که داشتی فعالیت میکردی، کار میکردی. چیه نقطه اشتراکشون؟ چیه؟ فرهنگه. به نظر من نقطهش فرهنگه. فرهنگ برای من یه مسئله اصلیه. یعنی من در هر چیزی مثلا دارم فکر میکنم که فرهنگ ایران یه فرهنگ کهنیه که نیاز داره به روز بشه، نیاز داره که بازنگری بشه و نیاز داره تغییر کنه. برای همین یه بخش فعالیتات معرفیشه
یه بخش دیگه به روز کردن و نشون دادنش به نسل‌های جدیده. هر دوی این آثاره. هم مثلا وقتی پیکان شماره آنگاه پیکان رو در میارم، منظورم این نیستش که ما بیاییم دوباره پیکان 48 رو بسازیم. من دارم میگم که مثلا 2 برادر به اسم احمد و محمود خیامی با سرمایه شخصیشون مثلا یک شرکت خودروسازی ساختن و این کار رو انجام دادن و اون علاقه به ایرانه و این کار رو انجام دادن و در این مسیر افتادن در مورد هر کدوم از موضوع یا کانون پرورشی یا هر چیز دیگه. من میگم ما یه گذشته‌ای داریم که این گذشته رو پرستش نمی کنیم، ستایش نمی کنیم. نکات خیلی خوب و مثبتی داره که اونها رو نگه می داریم و نکاتی داره که باعث افتخار نیست اونها رو تغییر میدیم. فکر می کنم این نگاه ما اگر به اون جهان ایرانی و به جهان اصلا تغییر کنه ما تغییر می کنیم. به خاطر همین فکر می کنم ته خیلی از این حرفای سیاسی شعاری یه جایش میلنگه و اونم اینه که زیربنایی نیست، زیر ساختی نیست. کاملا هیجانی. آره مثلا خیلی از اون بافت روستایی اصلا بافت اجتماعی مثلا اصلی خیلی از آدما، خیلی از جوونا به ماهایی که کار مثلا فرهنگی میکنیم این انتقادو میکنن که شما خیلی انقلابی نیستید، شما خیلی چیز نیستید. هنوزم واقعا از این صحبت‌ها از این فکرها هست. آره خیلی وقتا تو همون شلوغی‌ها که اینو میکردم گفتم نه من مثلا انقلابی ام، ولی مثلا یک انقلاب رو در 10 سال 20 سال یا 30 سال یا 50 سال آینده باید تصور کرد و وقتی ما یه مجله کار میکنیم 2 سال براش برنامه ریزی میکنیم، اگه مثلا یک انقلاب میخوایم بکنیم هممون بیایید با هم دست به دست هم بدیم که یه انقلاب کنیم، ولی سال 1450 بگیم ایران میخواد به این نقطه ها برسه، بعد بگیم برای رسیدن به این نقطه ها باید سرانه مطالعه چقدر باشه، باید بهداشت چقدر باشه، توجه به نیروی انسانی چقدر باشه، مثلا تولید ناخالص ملی چقدر باشه. بعد همه میگن ولش کن بابا ما نمیخوایم انقلاب کنیم، ما دنبال یه چیزی بودیم که تو 2 سال بعد به نتیجه برسه. آره دیگه، مثل قصه اون شیر مولوی دیگه که طرف دید یکی یه شیری خالکوبی کرده، گفتش خب بذار برم منم یه شیری بزنم پهلوون بشم. بعد گفت این کجاشه؟ گفت این دمشه. گفت این کجاشه؟ گفت یالشه. گفتش که دم و یالشو نزن. مسئله اینه که ما برای چیزایی که میخوایم حاضر نیستیم هزینه‌های بلند مدت و طولانی بدیم. خب اونم میشه یه چیزی شبیه همینه. خب نکته خیلی جالبی رو گفتی. یه بخشی که هممون تجربه کردیم این متوهم بودنمونه که از روی عدم شناخت واقعیه داره میاد دیگه. مثلا میایم میگیم ما 2500 سال فلان داریم، ولی وقتی نگاه میکنی تو تاریخ میبینی 7000 سال عقبه. میایم میگیم ما ایرانی ها فرهنگ فلان رو داریم، ادبیات فلان رو داریم، بعد میگی خب میشه 2 دقیقه در موردش با هم گپ بزنیم، میبینی فقط همون سرتیتره رو بلد بوده. بعد اینو میاری جلوتر میرسی به آدم‌های همسن و سال ما که حالا یک دستاوردهایی هم داشتن و میبینی حتی این بندگان خدا هم از یک جایی دچار یک توهمی شدن و دیگه اون مسیری که توی ابتدای جوانی داشتن طی می‌کردن رو دنبال نکردن، به یه مرحله‌ای رسیدن که متوقف شدن. ولی من وقتی تو رو نگاه میکنم میبینم این کارهایی که داشتی، موفقیت‌های نسبی که داشتی، خروجی‌هایی که داشتی، هیچ وقت تبدیل نشده به ترمز تو. هیچ وقت وادارت نکرده به تکرار مکررات. این از کجا داره میاد؟ از کجای تفکر، اندیشه؟ باید ادامه داد دیگه. فعلا هم انرژی داریم ادامه میدیم دیگه، میدونی. و یه چیزی هم حالا یه یادی هم بکنم، آقای بهروز غریبپور خوب استاد ما بود تو هنرهای زیبا. من اون موقع خیلی دانشجوی سیاسی بودم، گاو پیشونی سفید مثلا دانشکده‌مون بودم تو هر تجمع تحسنی. بعد یه روز به من یه حرفی رو زد که خیلی حرف مهمی بود. هرگش گفت آرش اون موقعی که مثلا دهه 40 و اینها همین اتفاقا میافتاد تو دانشگاه، بچهای فنی می اومدن جلوی در هنرها وای میستادن، ما در حال مثلا طراحی و تئاتر و نقاشی بودیم، میگفتن هنرها کره خرها
که چرا شما سیاسی نیستید و چرا مثلا شما این کارو نمی‌کنید. گفت الان همشون مثلا برجساز و سهامدار و فلان و اینا شدن دیگه، هیچ کاری به ایران ندارن، فقط دارن پول پارو میکنن. ما همچنان داریم هزینه میدیم و کار میکنیم برای این مملکت. سرباز فرهنگ میدونی خودتو. و بعد این کارهایی که ما میکنیم یه جوری باید انرژی توش مصرف کنی که 50 سال بتونی انرژی مصرف کنی. مثل تو اگه مثل یه دونده 200 متر استارت بزنی نمیتونی مثلا یک ماراتون رو تموم کنی. باید یک جوری ما حرکت کنیم که بتونیم تو 50 سال دیگه کار کنیم. من که اینجوری در مورد خودم میبینم، به خاطر همین همیشه فکر میکنم من خیلی آدم کم کار و مثلا کم فعالیتیم. یعنی واقعا مثل یه دونده 100 متر نمیدونم، میگم مثلا من دا 1440 قرار کار مفید تو این مملکت انجام بدم دیگه. برای این 40 سال باید یه برنامه‌ای داشته باشم، باید یه مسیری رو برم، باید این کار رو انجام بدم. به خاطر همین اون رول مدل مهم میشه. میگم کیارستمی، چون الان توی فیلمی دیدم کیارستمی گفت من ممنوع الکار بودم. بعد گفتم ما اصلا هیچ وقت نمیدونستیم کیارستمی ممنوع الکاره. 13-14 سال فیلم ساخت ولی تو ژاپن ساخت، تو فرانسه ساخت، تو جاهای دیگه ساخت، ولی تو ایران داشت زندگی میکرد، زیست میکرد و هیچ وقت دادار دودور نکرد که من ممنوع الکار شدم، من مثلا فلان جا رفتم. هیچ وقت هم مثلا خودش رو در نخواست مثلا این قبای خنده‌دار مثلا هنرمند سیاسی رو تن خودش بکنه. همیشه کار کرد و الان مثلا این که من میخوام راجع به کیارستمی کار کنم چون فکر میکنم کیارستمی یک نشانه است، یکی از آدمایی که تو فرهنگ معاصر ما خیلی نقش داشته و تأثیر گذاشته. ولی قشنگ من یادمه به فوشایی که به کیارستمی میدادن و من قشنگ یادمه که میگفتن، فکر کنم منم نوجوان بودم. آره دیگه. کنو برنده شده و روبوسی کرده بود. آره دیگه. اون اومده بود قشنگ. من خاطرم هم مجله ها، تلویزیون، نسل ماها یادمونه که کیارستمی چقدر فوش میخورد. شاید مثلا تو 10 سال اخیر کیارستمی تکریم شد در عرصه عمومی جامعه. فکر کنم یه بخش ازمش هم بعد از مرگش بود. آره دیگه، یه بخشش هم مثل هر آدم، هر انسان ایرانی دیگه، آدم دوست داشتنی آدم مرده است. آره دیگه، که بعد از مرگشه که مثلا این فیلم ها و مثلا همه اینا مثلا اومد دیگه. اینم جزو چیزایی بود که فکر نمی کنم حق توقف داریم اینه که ما باید این ماراتون رو مثلا زندگی دیگه. آره خودش دیگه. میگه آره تا آخرش بریم. یه تیکه از صحبتش من خاطرم هست در مورد درخت میگفت. آره خب میگفت درخت اگه توی جمع درختا باشه دیگه اون درخت تک وسط جاده نیست، اون هویت، اون ریشه، اون سایه‌ای که باید داشته باشه رو نداره. اینو من دارم توی تو میبینم که میگی من مدل کار کردنم اینطوریه که بتونم تمرکز کنم، بتونم در دسترس نباشم، برم توی خلوت خودم، توی تنهایی خودم. انگار یه نقطه اشتراکی حتی با آقای کیارستمی داری. آره به خاطر اینکه واقعا مثلا دوست داشتیم دیگه. میتونیم ماها شبیه آدم‌هایی میشیم که دوستشون داریم دیگه. هم مثلا اون موقعی که کانون رو خیلی دوست داشتم، مثلا فیروز شیروانلو همیشه برام مثلا یک آیکون یا یک نشانه بود. همایون صنعتی زاده خیلی برام مهم بود. مثلا میدونی کاش مثلا آقای بیضایی رو دوست داشتم نمایشنامه هاشو، ولی بیضایی جهان متفاوتی رو داره. من به اندازه بیضایی هیچ وقت مثلا خلاق و هنرمند خودم رو نمیدونم که بخوام اون مسیر رو برم. ولی من اشتراکه رو دارم میبینم. اهل تحقیق، اهل گذاشتن که خیس بخوره. آره بیضایی تو 25 سالگی کتاب نمایش در ایران رو نوشته. میدونی هیچ کدوم از پژوهشگرای جدی ما مثلا همچین توانی رو ندارن. اونم توی اون دوران و اون نسلو که منابع انقدر مثلا محدودتر بوده. بعدن هم هیچ چیزی راجبش ننوشتی، به خاطر اینه که یه چیزی نوشته که تا سالها بعد همه از رو همون کپی می‌کردن. آره و کار جدیدی اتفاق نمی‌افتاد. یعنی هر کدوم از من خیلی به این آدما به چشم سرمایه‌های میراث فرهنگی نگاه می‌کنم. مثلا این مجموعه کتاب‌هایی که داریم، مثلا منم کمک می‌کنم آره به بچه‌ها که در فیل در میارن، بار اصلیش رو دوش
الدوز و سلماز و صبا این که مثلا دارن این کارو میکنن، اینه که من به این چشم میراث فرهنگی نگاه میکنم. میگم میراث فرهنگی که فقط مثلا اون سنگ نوشته های مثلا بیستون و اینها نیستش. اینا همه میراث فرهنگی کشورن که باید حفظ بشن. و اگه مثلا یک کسی به کیارستمی علاقه داره و میخواد این علاقه ادامه داشته باشه، این کتاب رو برای مثلا بچه 7-8 ساله‌ای که داره باید بگیره تا اون با کیارستمی آشنا بشه. میدونی؟ خیلی جالبه و به نظرم کار مقدسی هم هست. من خودم یادمه دریچه آشنا شدن من با یه سری از نویسنده ها و دانشمندا تو کودکی یک مجموعه‌ای بود برای نشر افق که اومده بود، هم ساده سازی کرده بود یه سری از داستان‌ها رو، هم بیوگرافی مختصر برای مثلا کودک و نوجوان از اون آدم‌ها داده بود. و ما نداریم، یعنی نداشتیم بهتره بگم تا شما استارت زدید. من چیزی تو ذهنم ندارم که یک مجموعه مدونی نبودیم بودن، ولی خب اونقدر که ما مثلا تمرکز کردیم و روی جزئیاتش وقت گذاشتیم، رو گرافیکش، رو متنش، رو اینها هستن. الانم چند تا مجموعه دیگه هم هست و هر چقدرم انجام بشه باز کمه. ولی مسئله اینه که من دقیقاً همون کتابای ایزاک آسیموفی که مثلا تو بچگی میخوندیم خیلی برام تاثیرگذار بود، یا ژول ورن ها خیلی برام تاثیرگذار بود. میدونی دونه دونه اینا رو بخوایم در بیاریم که چه چیزهایی رو مثلا ما تو کتابخونه های مثلا کانون یاد گرفتیم و دیدیم، این خیلی مهم بود. به نظر من مهمتریش رویا پردازی بود. اینم خیلی مهم بود که ما خیلی فضا برای رویا پردازی داشتیم، برای آرزوهای بزرگمون خیلی فضا داشتیم. این اون چیزیه که من مثلا نگرانشم که بچه‌ها با آرزوهای کوچیک تربیت نشن. خیلی خیلی حرف جالب و درستیه. ولی من از خط ممکنه خیلی زیاد بزنم بیرون، تو باید نه به نظرم این حرف درستیه و من مثلا میخوام بیام، چون در مورد کانون صحبت کردی، یه بخش دیگه ای از فرصتی که بچه‌های امروز دارن و ما نداشتیم و براشون تداعی کنم، براشون یادآوری کنم. من خاطرم هست که خواهر بزرگ من بسته‌های هفته‌ای 2 هفته بار ماهانه، یادم نمیاد زمان بندیش چجوری بود، کانون براش می اومد. بعد از 3-4 سالگی موقع بابامو زده بود که برای من هم بسته‌های مختص سنی خودم، گروه الف می‌شدیم ما، دیگه اونا رو بیاد. و خودش با اینکه نوجوانمون بوده، یعنی فکر نکنی دارم در مورد مثلا یه خواهر 20 و چند ساله و حسین مثلا 4-5 ساله صحبت میکنم، نه، اختلاف سنی ما 9 ساله، ولی اومده بود کاری کرده بود که اون کتابا رو میخوند و نتیجهش این شده بود که من عادت کرده بودم توی اون دوران یه بخش از تفریحاتم و لذت بردنم اون کتابای تصویری که این برای من خونده بود و بعدن کم کم قبل مدرسه شروع کردم یه سری از جملاتش رو خوندن رو خودم یاد گرفتن تجربه کنم. ما داریم در مورد دورانی حرف میزنیم که داده محدود بود، دسترسی محدود بود، امکانات واقعا محدود بود و ما اون کارها رو میتونستیم انجام بدیم. نه تنها من که اصلا خودم خیلی آدم جدی هم نمیگیرم توی این موضوعات. خب چرا؟ چون خیلی از افراد رو دارم میبینم که چه کارهای عجیب غریبی از چه جاهایی با چه محدودیت‌هایی توی اون دوران داشتن انجام میدادن. میایم جلو میرسیم به دنیای امروز که فرصت اینو داریم که در لحظه بزرگترین کتابخونه‌های عالم رو زیر دستمون داشته باشیم، ولی نه دغدغه‌شو داریم نه انگیزه‌شو داریم. آخه خب مسئله همون تربیت هست دیگه. اون اتفاقی که تو کودکی باید بیفته در مورد خیلی آدما نیفتاده. من واقعا مثلا فیلم میبینم پاز میکنم میگم بذار اینو سرچ کنم ببینم این چی بوده قصهش. یه کتاب میخونم وسط کتابه مثلا یه کاغذ میذارم میکنی پیگیری کردن برای اینکه یه چیز بامزه بگم که یه ادای دینی بکنم. من هم به آقای مرادی کرمانی هم به کیومرث پوراحمد تو خونه ما کتابای صادق هدایت رو نمیذاشتن ما بخونیم دیگه. میگفتن مثلا واسه بچه خوب نیست و فلان و این قصه ها و اینا که خب فکر کنم تو خونه فکر کنم تو خونه همه بود دیگه. سرنوشت مثلا خود صادق هدایت
باعث میشد که یکمی آدما مثلا نسبت به خود صادق هدایت موضع داشته باشن. من قشنگ یادمه که توی سریال قصه های مجید یک قسمتی بود که مجید یه انشایی نوشت که مرده‌شورا خیلی به جامعه خدمت میکنن و اینا. بعد ناظمشون اینو کتک زد، گفتش که این کتابای صادق هدایت رو خونده که این انشا رو نوشته. بعد من تو خونه گفتم صادق هدایت کی بوده؟ دیدم بابام تفره رفته و خیلی جواب درستی رو مثلا نداد و اینا. بعد رفتم تو انقلاب گشتم کتابای صادق هدایت رو پیدا کنم، گفتم بذار ببینم این کی بوده که نمیگن که آره نمیگن به ما و این کتاباش باعث شده که این مثلا یه همچین انشایی بنویسه. خودم رفتم دنبال این که بدونم این چیه و اون موقع یادمه مثلا همه کتابای صادق هدایت رو خوندم، 2 کتابش خیلی مثلا ممنوع و نایاب بود، حتی اونا رو هم رفتم پیدا کردم مثلا خوندم که ببینم چیه که مثلا این هرس، میدونی اون موضوع کنجکاوی است، این که تو جستجوگر باشی. اون رو به نظر من اون چیزیه که واقعا من خیلی نگرانشم. این مدل تربیتی الان آخه یه چیزی وجود داره میگن که آره جامعه ما بده، جامعه ما هم به خاطر مثلا یک دولت و حکومت بده، که خب اینا رو همه رو ما میدونیم، ولی راه مقابله باهاش چیه؟ منم خیلی دوست داشتم که مثلا تدوینگر کتاب‌های درسی بودم، به من میگفتن آرش تنهایی تو بر اساس این تجربه ها و این کارها بیا کتاب‌های درسی رو مثلا تدوین کن. خب هیچ وقت همچین چیزی محقق نمیشه دیگه، هیچ وقت همچین اتفاقی نمیفته، چه در قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب. قبل از انقلاب هم خانم توران میرهادی بوده دیگه، چرا هیچ وقت نگفتن تو بیا وزیر مثلا آموزش پرورش شو؟ بعد از انقلاب هم مثلا همین بوده دیگه. هیچ وقت کلانتر بخوای نگاه کنی مسائلی که امروز درگیرشیم وقتی تو تاریخ نگاه می‌کنی می‌بینی 200 سال پیش 300 سال پیش عیناً همین مسائل مورد بوده. آره دیگه، هیچ وقت مثلا ناصرالدین شاه هم میدیده که مثلا رشدیه داره مثلا مدرسه میسازه و اینا، ولی هیچ وقت مثلا از اینها حمایتی نکردن دیگه و نخواستن که اون عمومی بشه به خاطر یک سری افکار مثلا متحجر. خب اون کارا رو که نمیتونیم بکنیم، ما یک کارایی در اشل کوچیک‌تر میتونیم بکنیم دیگه. این کارایی در اشل کوچیک‌تر باعث میشه که یک نگاه‌هایی تغییر کنه دیگه. و به نظر من صنایع خلاق در حوزه فرهنگ و هنر باید بره به این سمت که مشکل ما از کجا شروع میشه. یعنی در خودشون این احساس نیاز رو پیدا کنن، کاری که داریم انجام میدیم میتونه تأثیر مستقیم روی فرهنگ داشته باشه. برای همین حساب شده تر، دغدغه‌مندانه تر. استارتاپ ها مثلا اتاقهای بازرگانی، صنایع، به این فکر کنن که چرا نیروی انسانی ایرانی مثلا اونجوری که شما فکر میکنید ایدئال کار نمیکنه. دلیلش چیه؟ دلیل اینو بیایم مثلا بررسی کنیم دیگه. خیلی قصه ها هست که ژاپنیا مثلا چه جوری دارن کار میکنن، مثلا یه ماشین رو تو خیابون میبینه مثلا واسه شرکت تویوتا مثلا میره اون ارق رو داره، اون چیزا رو داره. اینا رو باید به این فکر کنیم دیگه که کجاست. همون نکته است که گفتی، سوال اصلا ایجاد نمیشه که جدی گرفته بشه که براش قدم برداشته بشه دیگه. اصلا به اون نقطه بعضی از این دوستان ما که هیچ امیدی به مثلا بخش سیاستگزار رسمی و دولتی که نداریم، من میگم این بخش خصوصی که میتونه تأثیرگذار باشه. مثلا میگن آقای بیضایی، مثلا اینا میگن چرا بیضایی فیلم نمیسازه؟ یکی از این افراد، یکی از این چه میگن سرمایه‌دارها، یکی از این شرکت‌ها بگه آقای بیضایی شما هر فیلمی رو میخوای بسازی بدون هیچ سانسوری در ترکیه، در کردستان، در افغانستان بساز. چرا هیچ کسی من تأمین مالیش میکنم؟ چرا هیچ کسی تهیه کننده یک فیلم بیضایی خارج از ایران نشده؟ چون دغدغه فرهنگی ندارن دیگه، چون فکر نمی‌کنن که این براشون ارزش. اجراهای تئاترش رو بنده خدا هنوز تو دانشگاه داره انجام میده، اون همه تمرین کنه با اون گروه بزرگ، آدما از ایران برن امریکا برای اینکه توی تئاتراش تو تمرینا باشن، ولی تهش مثلا 10 اجرا، پروژه‌ای که مثلا 2 سال داری برایش زمان میذاری، 10 اجرای دانشگاهی. آره دیگه، حرفای تلخ نزنیم، ولی واقعیت جامعه است که باید قبول کنیم دیگه. امیدوارم که آدمایی که از جنس تو هستن که دغدغه دارن و واقعا هم دارن قدم برمی‌دارن و
خروجی دارن هر روز بیشتر بشه. تن چیزی که فکر میکنم خب همه اینا نیاز به این داره که ما با هم شبکه بشیم دیگه. ما به اندازه ما تکی تا یه حدی مثلا داریم. خب آخه الان من دارم میبینم یه جریان‌های جاری وجود داره، رده‌های باریک آبی هست. آره. ولی چون باز دوباره تو فرهنگمون با هم یک رود نمیشن. خب همین، چون کار تیمیه رو بلد نیستیم، یک سری رقابت‌ها داریم. وقتی می‌خوایم با هم کار کنیم داریم این مدلی نگاه می‌کنیم، چرا مثلا باید ایده آرش تنهایی بره جلو؟ چرا ایده من حسین نصیری نباید بره جلو؟ چرا فلان کاری که فلان شخص میخواد انجام بده؟ چرا حتی ساده تر، یعنی من دیدم توی یه سری از این پشت پرده ها و صحبت های به قول معروف خاله زنکی که آدما میگن چرا دفتر فلانی جلسه رو بذاریم اونا پاشن بیان دفتر ما. یعنی ساده ترین و مسخره ترین چیزها. آره دیگه، تا زمانی که ما درگیر این چیزا هستیم خب واقعا پیشرفتی اتفاق نمیفته. اون پیشرفته باید از در رشد باید از هم متوازن باشه، هم از درون خود ما اتفاق بیفته دیگه. اگه ما دنبال یک رشد هستیم باید این رشده، و من میگم این رشده باید از مثلا بچه ها اتفاق بیفته. خیلی سخت آدم‌های بالغ و شکل گرفته رو تغییر داد. بله. دقیقاً اینجور چیزا چالش‌های خیلی زیادیه دیگه هست به نظر من. ولی این باید به این سمت بره که ما چجوری بتونیم این مشکلات رو کار کنیم. خلاقیت ما مثلا در این حوزه چیه؟ سوال مثلا ایجاد بشه، آره. احساس نیازه ایجاد بشه، بعد تازه بریم شروع کاری که میخوایم انجام بدیم. آره مثلا من دارم به این فکر میکنم که منافع ملی 85 میلیون آدم ایرانی فکر کنن منافع ملی ما چی هست که بخوایم یک قدم در راستای منافع ملی قدم برداریم، نه منافع مثلا من شخصی و خانوادگی تنهایی یا مثلا یا من به عنوان مثلا یک مثلا بلوچ، یک ترک، یک عرب، یک مثلا گیلک. منافع ملی ما در چیه؟ ما به منافع ملیمون فکر کنیم و در راستای اون قدم برداریم. و یه جاهایی اینو اگه تعریف بشه نمیاد طرف مثلا تو ارومیه یه باغ سیب بکاره که چاه عمیق بزنه، مثلا سهم حقابه دریاچه ارومیه رو بگیره برای یه باغ سیبی که قراره مثلا چه میدونم تابستون بره 2 ساعت توش گردش کنه. میدونی چون خیلی از این مثلا باغ‌های مثلا تفریحی و ویلایی هن. اصلا چه میدونم مثلا اون سیب چقدر ارزش افزوده؟ آیا اون سیبی که تو در اون باغت مثلا داری سالی مثلا 200 میلیون تومان تو باغ ارزش این رو داره که دریاچه ارومیه خشک بشه؟ من فکر میکنم اگه من مثلا یکی از آدمایی بودم که قرار بود رو پروژه دریاچه ارومیه کار کنم، به یک سری دانشجوی جامعه شناسی آدمایی که مذاکره کننده خوبی هستن گفتم برید تک تک با اینها به همون زبان شیرین ترکی باهاشون حرف بزنید، بگو که مثلا آیا این ارزش این رو داره که به خاطر باغ توی دریاچه اینجا خشک بشه؟ باهاشون حرف بزن ببین جواباش چیه، این جوابا رو مستند کن، یه مصاحبه عمیق با اینا بگیر، بیار من ببینم مثلا چی کار میتونم بکنم در قدم بعدی. بشناسی. مثلا با اومدن با پلم کردن چاه که راه حل نیستش وقتی ذهنیت طرف این نیستش. این رو یه بار آدمو بهش فکر کنن این چه مسئله‌ایه. آدما تو جامعه ما آدمای غیر روشنفکرا خیلی حرفای قشنگ و جالبی میزنن ولی روشنفکرامون خیلی وقتا به اینا مثلا فکر نمی کنن و دغدغه‌شو ندارن. یه بار سوار یه تاکسی شده بودم همینطوری که یه گپ میزدم، خیلی دوست دارم ارتباط مستقیم با آدما رو حرف میزدم، بعد گفتم که آره، گفت میدونی چی؟ گفتم مثلا مجله دارم. گفت میدونی چه شماره ای رو کار کن؟ گفتم چی؟ چه شماره؟ پیشنهاد شما چیه؟ گفت یه شماره کار کن راجب محبت. بعد گفتم چرا؟ گفت آدم‌ها اگه محبت داشته باشن، همدیگر رو دوست داشته باشن، وضعیت این شهر و این کشور اینجوری نمیشه. مسئله اینه که آدم‌ها همدیگر رو دوست ندارن، فقط خودشون رو دوست دارن که مثلا چه میدونم یه دور زدن ممنوع رو
دور میزنن و اینقدر ترافیک ایجاد میکنن. اگه منم دوست داشته باشه مثلا این کار رو نمیکنه و اینها. خیلی ریشه‌ای مسائل ما، ولی ما خیلی سطحی باهاشون داریم برخورد میکنیم هممونا. بله. به خاطر اینکه واقعا نه آموزش دیدیم نه تخصص داریم، ولی میشه رفت سراغش دیگه. همه این موضوعات هم برامون تازه است دیگه. یعنی من این حق رو به خودم هم میدم. آره. تمام چیزایی که داریم تجربه میکنیم از 35 به بعد، از 42 به بعد وارد جریان زندگی هامون شده دیگه. تغییر و تحولات سریع ایران خودت میدونی دیگه. حالا آره دیگه، من نمیخوام خیلی بازش کنم. نه آره دیگه، به قول آقای فکوهی میگفت 3 نسل قبل ما مثلا شهرنشین نبودن دیگه اغلب ما، و این تجربه شهرنشینی و مدنیت رو نداریم دیگه. باید این رو تجربه کنیم تا بهش برسیم. حرف خیلی زیاده، ولی به نظر من بیشتر از حرف سوال خیلی زیاده دیگه، که ما به این فکر کنیم که ما چی کار میتونیم بکنیم. من خیلی نسبت به مهاجرت بیمناکم. فکر میکنم واقعا مثلا چه میدونم ضریب هوشی جامعه ایران مثلا با یه مهاجرت مثلا 10 میلیون نفری قطعا میاد پایین. چه میدونم اون رشد جمعیت قطعا میاد پایین وقتی نیروی مولد و جوون و مثلا در آستانه تولید مثل ما مثلا داره مهاجرت میکنه. و من کاری ندارم که کدوم رژیم قراره در ایران حکومت کنه. من به آینده ایران فکر میکنم و میگم این سرمایه. یه دونه چیز خوندم، یه کتابی خوندم، رئیس اتاق بازرگانی تهران سال 55 گفته بود مهاجرت جوانها به خارج از ایران خطرناک، یک ضایعه جبران ناپذیره و ما نمیتونیم این رو به هیچ وجه جبران کنیم. این افرادی که دارن مهاجرت میکنن. حالا منم بذار دیدگاه بگم. وقتی داری در مورد صحبت میکنیم، من نگاه میکنم چه اون دوران چه دوران فعلی ما توی یه کشور جامعه‌ای رشد پیدا کردیم که همه چیمون سوبسیدی بوده، همه چیمون ارزون بوده، یه بخش از همه چیزایی که داشتیم رایگان بوده و نادیده میگرفتیمشون. رشد کردیم، رسیدیم یک جایی که تازه باید بار بدیم، در خدمت کشوره باشیم، در خدمت فرهنگه باشیم. حالا اینو برمی‌داریم میبریم یک جای دیگه پهن میکنیم، میگیم اوکی شما بیای، من شروع کنم به شما سرویس دادن، بیاید زیر سایه من شما قرار بگیرید، بهره‌ای که باید اون ور برده میشده رو شماها ببرید. بعد با چه عنوان؟ مهاجر درجه 2 ایرانی کل سیاه پوست قهوه‌ای. آره خیلی مسئله سخت و پیچیده‌ایه و خیلی نمیشه صورت مسئلهشو کوچیک کرد. ولی من مثلا حتی احساسیشو دارم میگم آدما مثلا چه میدونم اون احساس هست دیگه، اون احساسی که به یک کشور دارن، احساسی که به خانوادهشون دارن، احساسی که به مدرسهشون دارن، احساس ضعیفه دیگه. اگه احساس قوی بود انقدر راحت این اتفاق نمی افتاد دیگه. یکی از استادای ادبیات فارسی یه فیلمی ازش وایرال شده بود که میگفتش که مثلا من دیگه مثلا ممنوع الکار بودم و دیگه کار نمی کردم و بیکار شده بودم. بعد از یه دانشگاهی برگشتن گفتن که تو بیا توی دانشگاه ما شروع کن به تدریس کردن و اینها، بیا اینجا. بعد میگفتم من یه مادر پیری دارم که نمیتونم این مادر پیری دارم آره ول کنم. گفته بودن خب تو این مادرت هم با خودت بیار که ما امکاناتی فراهم میکنیم که تو با مادرت هم بیای و اینجا تدریس کنی. اینو بعد گفته بود آخه مادر من دماونده. آره دماونده و نمیشه اینو جا به جا کرد و من با خودم بیارم اونجا و به خاطر همون نرفتم. یه تفاوت 2-3 نسل چجوری داشتن نگاه میکردن، زندگی میکردن و ما به مدلی. من یه روزی تدریس رو تو دانشگاه کنار گذاشتم که به یکی از بچه‌های کلاس گفتم که من حجم تماسام خیلی بیشتره
کارهایی که دارم خیلی بیشتره، ولی به احترام کلاس شما گوشیمو سایلنت میکنم قبل از کلاس، میذارم تو کیفم و تا 2 ساعت 3 ساعت به گوشیم جواب نمیدم. این یک قراردادیه که ما باید با هم داشته باشیم که تو این کلاس مثلا به گوشی دستمون نباشه و جواب ندیم و این. بعد یه دختری برگشت گفت استاد ما گوشیمون از پدر مادرمون هم بیشتر دوست داریم، چه برسه شما که استاد کلاس مایید. گفتم خوشبختانه من بعد از 16 جلسه زحمت رو کم میکنم، ولی خیلی دلم به حال اون پدر و مادری که شما رو بزرگ کردن به شما یه گوشی اسباب بازی رو بیشتر از اون دوست دارید. حالا شاید حرفش این بود، واقعیت هم این نبود، ولی حتی بیانش هم خیلی تلخ بود برای ما که مثلا چه میدونم. آخه توی مصاحبه‌ای از من پرسیدن که فکر میکنی به اندازه کافی مثلا در کار کردی، مثلا تاثیرگذار بودی و اینها. بعد گفتم برای کشور کار کردن مثل خدمت به پدر و مادر میمونه، هر چقدرم کار کنی احساس میکنی کمه و هیچ کاری نکردی. مسئله اینه که مثلا پدر و مادرهای ما که مثلا کار خیلی خارق‌العاده و ویژه تری نسبت به پدر و مادر بچه‌های نسل جدید که نکردن، شاید هم واقعا کردن، شاید تربیتشون این بوده، ولی همش احساس میکنیم هر کاری کنیم کمه. یعنی من بعضی وقتا مثلا به دوستام که 10 سال از خودم جوان‌ترم میگم هر کاری برای مثلا چون پدرم هم از دست دادم، میگم هر کاری تو برای پدر و مادرت انجام بدی کمه و این انتها نداره. بعد برام عجیبه که مثلا آدما مثلا این تعلق عاطفی و این دوست داشتنشون اینقدر کم شده. وقتی طرف پدر و مادرش رو دوست نداره چطوری میتونه شهر و کشورش رو دوست داشته باشه؟ این یه تهدید جدیه. این چیزیه که باید مثلا آدما بشینن فکر کنن ببینن که مثلا میزان علاقه آدم ها به خانوادهشون چقدره. اینا چیزاییه که باید بهش فکر کرد در حوزه علوم انسانی. اهمیت هم داره. بریم سمت جنبندی. آره حتما. بخوایم مرور سریع کنیم، برای خلاق ترین حالت ممکن رو تجربه کردن، آرش به یک فضای ایزوله احتیاج داره که چیزی باعث نشه تمرکزش رو از دست بده. الان چیز دیگه‌ای که آخرش رسیدیم اینه که آرش یا هر آدمی باید انقدر خودش رو دوست داشته باشه که بخواد این فضا رو برای خودش بسازه. یعنی اگه تو احساس کنی که یک مثلا چه میدونم ماشین یا یک پیانو یا یک ابزار خیلی با ارزشی داری، خیلی بهش توجه میکنی و خیلی باهاش مراقبش هستی. این مراقبه و تمرکز اگه خودمون رو احساس ارزشمندی داشته باشیم باید داشته باشیم. یعنی تو با خودت حال کنی و لذت ببری و فکر کنی. ماشاءالله انقدر نکات جذابی رو گفتی، هر چقدر هم بخوایم برگردیم بهش کاملا میتونیم، چون خیلی کلیدی و کلیه و میشه پروبالم بهشون داد. در مورد این فضای صحبت کردیم که تو احتیاج داری حتی اگر لازم باشه آداب خاصی رو داشته باشی، مثل اون دانشمندی که مثال زدی که با تغییر رنگ دستکش ها آدم ها رو متوجه میکرد که توی چه فرایند خلاق و کاریه باهاش ارتباط برقرار بکنن یا نه. لازمه این تمرکزه خود اون نیازه است که از دل یک نگرش و نگاه به زندگی، به کار، به توانایی‌ها و به دغدغه‌ها، ارزشایی که برای خودت انتخاب کردی داشتی میدیدیش. تو خانواده‌ای رشد پیدا کرده بودی که کار کردن اهمیت داشته، فعال بودن اهمیت داشته، در حدی که وقتی دارم بهت میگم کار خلاقه میکنی میری عقب میگی نه من کار خلاقه نمیکنم، دارم تلاش میکنم کار درست انجام بدم. زمانی که انقدر کار درست انجام دادم رو تکرار کنم تا تبدیل بشم به یک اوستایی، بعد تازه میتونم برم کار خلاقه رو شروع کنم.
از تأثیر کار خلاقه صحبت کردی که خلاقیت داره کمک میکنه به فرهنگه، کمک میکنه برای معرفی کردنه، برای یاد دادنه، برای نشون دادنه، آگاه کردنه، برای اینکه این ارتباط قطع شده با خانواده، با دوستان، با جریانها دوباره از نو شکل بگیره. دغدغه خودت رو نشون دادی، داری میگی که آقا ما اگر داریم کاری رو انجام میدیم به فردا و 2 ماه دیگه و 2 سال دیگه و حتی 10 سال دیگه نگاه نکنیم. بیایم ببینیم این کاری که دارم انجام میدم 50 سال بعد چه تأثیری میتونه داشته باشه. لازمه این که بتونی با کار خلاقت تاثیرگذار باشی، بتونی خروجی داشته باشی، از دید آرش تنهایی این بود که برنامه ریزی کنی، عجله نداشته باشی. از اون طرف سوال که ایجاد میشه برای پیدا کردن جوابها، برای پربارتر شدنش، فربهتر شدنش وقت براش بذاری به قول خود جا بیفته، بری تحقیق کنی، بری مستندسازی کنی، بری جمع کنی اطلاعات رو تا بتونی خودت به عنوان یک شخص یک سری اطلاعات رو به دست آورده باشی که بعد که میخوای توی کار خلاقت ازشون استفاده کنی خروجی داشته باشی که اطلاعات مفید و درستی رو به دیگران انتقال بدی. از ارزش مهم خانواده، تأثیرگذاری افراد خانواده و نه تنها افراد خانواده، گروه دوستان و کسانی که حتی تو به عنوان یک سمبل، به عنوان یک آیدول داری بهشون نگاه میکنی، صحبت کردی، مثال زدی از آدمهای مختلف که با نگاه کردن به اونها از پدرم فلان چیز رو یاد گرفتم، از فلان شخص، از آقای کیارستمی، از خانم فلان این درس رو تو زندگی گرفتم که نگرش من و نگاه من رو ساخته تا بتونم امروز زندگی کنم، کار کنم، پیش برم. در مورد این صحبت کردی که اگر حتی موانعی جلوی راه آدمه، جلوی پای آدمه، اولین شخصی که باید گیوش رو ور بکشه، پاشنش رو ور بکشه و براش اقدام کنه خود آدمه. اگر فلان چیز رو بهت میگن نمیشه، خودت برو انجامش بده. اگر میگن بلد نیستی، برو یاد بگیر که ببری اجرا کنی. اگه بخوام یک نگاه کلی داشته باشم برای جمع‌بندی، میتونم اینطوری بگم: آرش تنهایی خودش رو یک آبراه کوچیکی میبینه در خدمت فرهنگ کشور. تمام تلاش‌های مرتبطی که توی این 20 و چند سال کار کردن داشته در یک نگاه کلانتر در خدمت فرهنگ و کشورش بوده، برای اینکه بتونه توی این مرحله گذار از جامعه و فرهنگ روستایی به مدنیت و تمدن ریشه هامون از دست ندیم. کمک میکنه آدم‌هایی رو که کلیدی بودن معرفی کنه، اتفاقات، جریان‌ها و خرده فرهنگ‌هایی که اهمیت داشته رو حفظ کنیم که بمونه، یک چیزی موندگار بشه. نگاه و تعریف من از آرش تنهایی این شد. بعد از این گفتگو دوست داری چیزی رو بهش اضافه کنی؟ نه، همینه. واقعیتش اینه که این کلیت چیزیه که من فکر میکنم دیگه، و من فکر میکنم ما نگاهمون نسبت به موضوعات میتونه تغییر کنه. ما میتونیم نسبت به موضوعات بازنگری کنیم. مثلا من چند روز پیش با چند تا دوست جوان داشتم صحبت میکردم که نظری، الان وقتی ما میشنویم نظری ناخودآگاه حس بدی داریم دیگه. من خودم میگم یعنی چی مثلا نظری؟ چرا؟ به خاطر اینکه کلی ظرف یه بار مصرف تو خیابون تو ذهنم میاد. تداعی یه برند نظری چیه؟ کلی ظرف یه بار مصرف تو خیابون، کلی ماشین مدل بالا که ترافیک ایجاد کردن برای گرفتن یه کاسه آش، کلی تظاهر، کلی ریا، کلی
خودنمایی، پولشویی و هزار تا چیز، این تداعی‌ها رو آدمو بذارن. ولی وقتی مثلا مادر بزرگ من مثلا یک کاسه شل زرد نظری درست میکرد و ما که بچه بودیم میرفتیم در خونه یک نفر رو میزدیم و با احترامون رو توی ظرف چینی بهش میدادیم، آیا این حسا توش بود؟ میگم خود مثلا اون مسئله نظری چیز جالب و قشنگه در دوره خودش یا حتی دوره امروز، که تو مثلا یک هدیه‌ای رو به همسایه‌هات یا به افرادی که نیازمند هستن در بالاترین سطح تکریم یک انسان بدی. ولی این تبدیل شده به چی؟ تبدیل شده به یک چیز مزخرفی که تو میبینی سعی میکنی 100 متر فاصله بگیری و اصلا نزدیکش نری و احساس میکنی که این مثلا یک ابتذال، یک رفتار غیر انسانی، یک رفتار مزورانه است، در صورتی که این اون شکله رو نداشته. من میگم خب ما این یه پتانسیل در فرهنگمون دیگه، که تو یک مثلا هدیه‌ای بدی و یا یک کمکی کنی به یه آدمی که نیازمنده. چطوری تو میتونی اینقدر اینو پوچ کنی و اینقدر این رو مبتذل و نخنما کنی که یه آدمی مثل من وقتی یه جایی میبینه مثلا نظریه 100 متر فاصله میگیری که اصلا بوشم بهش نخوره. خود اون فرهنگ اشکال نداره، این نوع رفتار ما با اون موضوعه که اشکال داره. من نمیگم مثلا من خیلی هرس کردن رو دوست دارم به خاطر علاقم به درخت، هر وقت یه جایی میبینم یه درختی هرس شده میگم چقدر خوبه که این سال دیگه جون میگیره، شاخه‌های بیشتری رو میده. من میگم این درخت، این فرهنگ رو نباید از تنه زد، باید شاخه‌های زائدش رو هرس کرد و هرس کردن کمک میکنه که این درخت سال بعد رشد بهتر و بیشتری داشته باشه. صحبتات یه بخش دیگه‌ایه که من از قلم انداخته بودم، بد نیست مرور کنم. اونم اهمیت کنجکاوی و پرسشگریه که ما بیایم سوالهایی رو طرح کنیم به صورت فردی و جمعی و با هم حرف بزنیم. نیاز به گفتگو. یه چیز دیگه هم دلم میخواد بگم. بگو. اون خونه آنگاه که تو اومده بودی، ما یه همسایه‌ای داشتیم، خیلی همسایه خوبی بود. من خیلی خاطرات خوبی از این همسایه داشتم. این دوستی که جدیدن رفته ساکن اونجا شده، با یه دوست مشترکی من باهاش داشتم، گفتش که این همسایه خیلی همسایه بدیه. خب بعد گفتم چه عجیب، اون که همسایه خیلی خوبی بود چطور تبدیل شده به یه همسایه بد؟ گفت ساعت 12 که میشه مشت میزنه به دیوار، میگه صدای موزیک رو مثلا 12 شب، آره دیگه 12 شب مثلا کم کنید. این بدیه اونه؟ بعد من گفتم ما هم به اندازه کافی پارتی و مهمونی و بزن و بکوب اونجا داشتیم، ولی هیچ وقت مثلا این رفتاره رو نداشتیم. بعد اون همسایه‌ای که کناری ما بود یه پزشک خیلی متشخص مثلا 70-80 ساله بود. خودم گفتم که خب رفتار اینا که اشکال داره، ولی این آقای دکتر میتونست بیاد مثلا فردای اون روز بگه که بچه ها ما مثلا 70 سالمونه 80 سالمونه ساعت 10 یا 11 شب میخوابیم، صدای موزیکتون رو از این ساعت به بعد کم کنید و با یه گفتگو بشه یه همسایه خوب، یه رابطه دوستانه رو بسازه. بعد من اینو داشتم تعریف میکردم تو دفتر، مژده گرافیستمون برگشت گفتش که اون با ما هم همین رفتار رو داشتا. گفتم واقعا من اصلا یادم نمیاد، من فقط خوبی اون آدم یادمه. گفت شما یه کدو کاشته بودید، نمیدونم تو دیده بودی یا نه. گفت این کدوه رفته بود از نرده ها گرفته بود، پیچیده بود به نرده خونه اینا، رفته بود رو سیم. بعد این اومد یه روزی با پرخاش که این کدویی که شما کاشتید گرفته به این نرده ها و ما هم دفتر بودیم شما نبودید. وقتی تو اومدی بهت گفتیم که این اینطوری شد. بعد رفتیم مثلا یه مجله و یه کتاب براش هدیه بردی، معذرت خواهی کردی، گفتی من میرم این شاخه‌های کدو رو مثلا قیچی میکنم که مزاحم شما نباشه. گفت اون
رفتار تو باعث شد که اون آدم بعد از اون انقدر رابطه دوستانه‌ای گرفت، وگرنه روز اول با ما هم رابطهش مثلا خیلی رابطه دوستانه‌ای نبود. بعد من گفتم کاش میشد از این مثلا یک قصه، یک فیلم، یک چیزی در آورد که تو ارتباطت با آدم‌ها بر اساس گفتگو میتونه به سامان‌تر بشه. ما خیلی وقتا با هم حرف نمیزنیم، با هم گفتگو نمی کنیم و بر اساس پیش داوری هامون این باید بفهمه ساعت 12 شب صدای ضبطشو کم کنه، این باید بفهمه که نباید مشت بزنه من وقتی مهمون دارم تو خونم. ولی این اگه با هم گفتگو بشن، به یک قرارداد و به یک تفاهمی برسن، انقدر پرخاش تو جامعه به وجود نمیاد. یه قسمتش هم به جز این جستجوگری من فکر میکنم گفتگوه، ارتباط ساختن و گفتگوه کمک میکنه که ما با هم اینجا داریم گپ میزنیم دیگه. یعنی خیلی وقتا یه آدمایی از این پرهیز میکنن. باز طولانی کنم یه خاطره بگم. برای یه جلسه رفته بودم شورای کتاب کودک، همونجا منتظر نشسته بودم. بعد خانم میرهادی گفت با من کار داری؟ گفتم نه، با استاد بلوچ کار دارم. گفت خب حالا که منتظری بیا تو اتاق من بشینیم با هم گپ بزنیم، چی کار میکنی، چی بلدی، چه کارایی بلدی و اینها. بعد گفتم خب مسئله اینه که من در 24-5 سالگی خانم میرهادی مثلا من رو هم جذب کرد، گفت بیا تو اتاقم بشینیم با هم مثلا حرف بزنیم، گپ بزنیم. میدونی این علاقه به گفتگو و علاقه به درک کردن، علاقه به این که اصلا با دنیای شخصی تو آشنا بشه و شخص تو آشنا بشه و این خیلی کمک میکنه که ما جهان بهتری رو بسازیم. من بعضی وقتا میگم ما سر چی داریم میجنگیم، سر چی داریم آدم میکشیم؟ به خاطر مذهبه، به خاطر عقیده است، به خاطر آبه، به خاطر چه منابعی، چیه که قابل گفتگو نیستش و ما نمیتونیم اینا رو چیز کنیم، مثلا راجبش حرف بزنیم. بیاییم راجب اینا حرف بزنیم و مثل آدم زندگی کنیم. خیلی خوب. صحبت از گفتگو کردی، این گفتگو رو به کی تقدیم میکنی؟ دوست داری چه کسایی شنوندش باشن؟ خیلی سخته. فکر میکنم این رو به پدرم تقدیم کنم، چون خیلی آدم اهل گفتگویی بود. با همه آدم ها گفتگو میکرد و وقتی تو کوچه میومد قبل از اینکه به خونه برسه میدیدیم با همه آدم ها داره سلام علیک میکنه و خوشو بش میکنه و نه در حد فقط خوشو بش کردن، حتی فکر میکرد که چطوری میتونه مشکلاتی رو ازشون حل کنه و یه گره‌ای. و من فکر میکنم واقعا اگر در این قسمت یک سر سوزن توانایی دارم، اینو خیلی مدیون پدرم هستم و به پدرم تقدیم میکنم که آغازگر همه گفتگوها و آشتیها بود. سلامت باشی. مرسی قربونه. ای لطف کردی آرش. خیلی خوشحال شدم که دیدمت. قربونه فدای تو. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی این یه کار تیمی و کلی آدم دارن برایش زحمت میکشن. خواسته من از تو اینه که پلتفرم‌های مختلف ما رو چک کنی و ما رو توی اون پلتفرم‌ها دنبال کنی. ما در حال ساختن یک خانواده هستیم. هر چقدر این خانواده بزرگتر باشه، قدرت صدای ما، وسعت صدای ما بالاتر میره و میتونیم اینطوری از مهمونهای تاثیرگذارتر و مهمتری که توی دنیای پیرامونمون هستن دعوت کنیم تا اونا هم به برنامه‌مون بیان. هدف ما اینه که پادکست کوزی کورنر رو به پادکست بین‌المللی تبدیل کنیم و از مهمونهای غیر فارسی زبان هم توش دعوت کنیم. پس برامون مهمه که حتما جاهایی که ما هستیم سابسکرایب کرده باشید و بخشی از خانواده و کامیونیتی ما باشید. مراقب خودتون باشید. به زودی میبینمتون.